درگیر کار میشم یا همه چی یادم میره. مثلا ارتباط با خانواده و دوست و اصلا فکر کنم مثلا دوستام اینجوری دور شدن ازم. به کورنر داوود ملک حسینی خوش اومدید. داوود مدیر تصویربرداریه و فیلم هایی که تا الان کار کرده تو جشنواره‌های برلین، کن، گوتنبرگ، روتردام، شانگهای نمایش داده شده و حتی جایزه گرفته. من اصلا دوست نداشتم هیچ وقت کارم دیده بشه. امروز به کوزی کورنر اومد تا با هم در مورد فرآیند خلاقی شخصی خودش گپ بزنیم. من فکر کنم هر وقت نترسیدم یهو خلاقیتم اومده بالا. در مورد این صحبت کردیم که توی کار تیمی چه عواملی تأثیر مستقیم میذاره روی خلاقیت کل تیم. خیلی این همیشه به من کمک کرده. من هر وقت میرم تو لوکیشن قدم میزنم، میرم توی صحنه میچرخم یا یک چیزایی رو میبینم یا همه چی برام عوض میشه کلا. در مورد این موضوع که باید آدم‌ها توی فضای کار تیمی از خودشون فاصله بگیرن و کار رو به عنوان یک کار تیمی در نظر داشته باشن صحبت کردیم. گفتم وقتی که مجموعه‌ای دیده بشیم هممونیم دیگه، این هممون با هم دیگه بردیم. جذاب‌ترین بخش سینماست واقعا برای من. وقتی تبدیل به یه وان من شوی بشه به نظرم خیلی باحال نیست. در مورد تجربیات مختلفش، آموزش هایی که از کار تیمی گرفته، از زندگی گرفته صحبت کردیم. خیلی هم بر نمیخوره هی ایده بدم هی رد شه، چون شاید یه سری از آدم‌ها ناراحت میشن، چون من اونجوری فکر میکنم ذهنم بسته میشه. اگه فکر کنید این موضوعات براتون جذابیت داره، با من و داوود ملک حسینی همراه باشید. چرا برات علاقه دادی؟ آمارای ما نشون میده 60% کسایی که برنامه ما رو میبینن یا میشنون ما رو دنبال نمیکنن، سابسکرایب نکردن کانالای مختلف ما رو، چه حالا نسخه صوتی چه تصویری. ازت میخوام حتما این کار رو بکنی، چون هر چقدر خانواده ما بزرگتر بشه، کامیونیتی که ساختیم تعدادش بیشتر بشه، تأثیرگذاری و بلند شدن صدامون هم بیشتر میشه. حتما ما رو سابسکرایب کن. داوود، کوزی کورنرت چجوریه؟ میدونی چه موقعی خلاق‌ترین حالت ممکنتی؟ ببین من فکر کنم هر وقت نترسیدم یهو خلاقیتم اومده بالا. یعنی چی؟ یعنی هر وقت روی یه چیز خیلی طراحی کردم، فکر کردم، ترس بیشتر شده، اصلا نتونستم اون کار رو بکنم. ولی وقتی خودم رو انداختم توی یه داستانی، ذهنم یهو فعال‌تر شد. یعنی اگر با برنامه ریزی و آماده کردن خودت بری تو دل یه پروژه‌ای، آره چقدر عجیب. و اینم کم کم فهمیدم. یعنی همیشه فکر میکردم که تو باید یه شات لیستی درست بکنی، های برنامه رو بریزی، تجهیزات درست بکنی، چی کار بکنی، با همه چک بکنی و اینا. همیشه برای من غلط شده و بعدش واسه ناامید میشدم اصلا که من نمیتونم و فلان. ولی از یه جایی به بعد یهو دیدم هر باری که گفتم میرم تو دلش و یه ایمپرووایزی میکنم یهو و نتیجه گرفتم. این خیلی عجیبه، چون کاری که مدیر تصویربرداری باید انجام بده اینه که دائم همه چی رو بسنجه، آماده کنه، با مدیر تولید هماهنگ باشه، با کارگردان هماهنگ باشه، با بچهای نور و تیم خودش تصویر هماهنگ باشه. و تو میگی این تو رو سخت‌تر میکرده. آره ببین من یه ذره بازش کن برامون که مثلا بچه‌هام هم سر کار، مثلا دستیارام اونا سر کارم اینطورین، یهو در لحظه میگم یه همچین چیزی میخوام، همشون یهو شوک میشن، میگن نمیشه. میگم خب این جمله رو که گفتی دیگه اشتباه کردی، چون نمیشه رو که من اصلا متوجهش نمیشم. یه کاری میکنیم که بشه و تو اون لحظه است میگیم خب حالا این چیزی که میخواستیم، اون تجهیزاتی که میخواستیم که این کار عجیب غریبه رو باش بکنیم نداریمش، بیا بسازیمش، با همون چیزایی که هست بیا درستش بکنیم. من معمولا ازش نتیجه گرفتم. خب یه ذره اوایل اینجوری بود که مدیر تولیدا و کارگردانا و اون بچه‌هایی که حالا تو تیم داریم با هم دیگه کار میکنن اینجوری بودن که این یعنی چی که تو یک شوکی و وارد یک پروژه‌ای میکنی و همه ما اصلا اینجوری میشیم که الان ما چیکارش بکنیم. ولی کم کم یهو میبینن که به اون نتیجه رسیدیم، یعنی اون بچه‌ای که با هم کار کردن دیگه با این الان اوکی شدن، همیشه سر پروژه منتظرن که من اون لحظه بیاد یهو یه چیزی بخوام. و این تیمی که الان مثلا سال‌هاست با هم دیگه کار میکنیم
همیشه یه چیزایی رو بکاپ با خودشون میارن که این دون لحظه الان میاد و یه کار عجیب غریبی میخواد بکنه. ببین یه بخش اصلیش اینطوریه که وقتی رو متن مثلا من یک چیزی رو میخونم، حالا با خود کارگردانم حرف میزنیم و اینا، چون همه چی تو ذهنه، احساس میکنم که تو نمیتونی هی بهش فکر کنی. بهش فکر میکنی یا اینکه در اجرا چه اتفاقی میفته. به نظرم اینجوریه که تو صحنه وقتی روح صحنه میاد تو تازه میگی این اشتباهه، این درسته بچه‌ها. این از نور پردازی بگیر، از انتخاب لنز بگیر، از حرکت دوربین بگیر، که من همیشه یه بار اجراش میکنم، میگم اگه نخواستین انجامش نمیدم، ولی ببینش. من احساس میکنم این کاراکتره اینجوریه، نورش اون شکلیه اتفاقا، و بیا این کارو بکنیم باش. وقتی اینو میذارم رو میز، مثل اون چیزه میمونه دیگه، یه $10 میذاری رو میز انگار داری شرط میبندی و اینا. کم شده به بازم سرش، چون به چالش نمیخوری با خود کارگردان؟ اصلا ببین این برام جالبه اتفاقا. چجوری خب راضیش میکنی که بیا؟ چون من اجراش میکنم معمولا دیگه، اجراش میکنم، میگم این هست اینم هست، انتخابش برای تو سخت میشه که انتخاب بکنی. خب یه سری از کارگردانا میپذیرن اینو، یه سری اصلا نمیخوان. من اینو میفهمم که با چه کارگردانی میشه این کارو کرد و با چه کارگردانی نمیشه این کارو کرد. یعنی یه سری از بچه‌ها هستن خب تو ذهنشون بستن و خوبم بستن. خب تو اونجا میدونی که خیلی قرار نیست اینجا کار عجیبی بکنی که اون تصویر نهاییش خراب بشه. حالا چرا یه بازیگوشیای معمولا میکنم توشا، چون برای من اصلا بدون بازیگوشی فیلم برداری واقعا لذت بخش نیست. اگه یه کارگردانی باشه که بخواد حساب شده عمل کنه، همه چیز رو برنامه‌ریزی کرده، دکوپاژ کرده، قبلا طراحی‌ها رو با خودتو با بقیه عوامل انجام داده، داره میاد سر صحنه. آره. تو داری میگی که با توجه به شخصیت کارگردان که من میدونم میشنوه، فکر میکنه، بهش پیشنهاد میدم، اگر انتخاب کرد میرم جلو. این فهمیدن این که من به کی چه پیشنهادی بدم از کجا داره میاد؟ ببین توی پری پروداکشن تو اینو میفهمی دیگه. توی اون تعاملی که من داری اصلا باهاش، ببین نبینم آدمه رو، باش گپ و گفت نزنم، ببینم جهانش چه شکلیه. اصلا خیلی اتفاق افتاده، رفتم صحبت کردیم، گپ زدیم و اینو، دیدم آقا من هیچ کمکی به تو نمیتونم بکنم. ولی وقتی با یه آدم گپ میزنم میفهمم که تو رو متن میخوای چی کار بکنی. چقدر دیوونه سینما، اصلا دیوونه کار کردن با چالشی اتفاقا. تو اون لحظات من واقعا متوجه میشم. یعنی من فیلمنامه رو همیشه اولش میخونم، بعد حتما یک قراری میذارم. اصلا تو فکر کن فیلمنامه 3 خطی که رو کاغذ میگه 5 تا پلان ثابت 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 گذاشتیم، من همینو میخوام بگیرم، کار عجیب غریبی نمیخوام بکنم. من میگم اگه میشه هم دیگه رو ببینیم، حرف بزنیم راجبش. تو اون جلسه میفهمم که میتونم به این پیشنهاد بدم یا نه. اتفاقا بهم یک فیلمنامه اخیراً به دستم رسید و اینا، بچه‌ها همه گفتن خیلی ساده است، قاب عکس همش. و ما رفتیم اونجا و بچه‌ها اینجوری بودن که خب یه دیوار اینطوری داریم، یه دیوارم اون شکلیه، مثلا با طراح صحنه. یهو ما در لحظه با طراح صحنه با هم اینجوری بودیم که اونا رو همه رو آینه نکنیم. و اون گفتش که آینه بکنیم چرا؟ به خاطر کاراکترایی که تو قصه بودن و اونجا یک استودیو عکاسی بود، اون براش چالش اینجوری بود، یعنی تو ذهنش بسته بود که خب اگه آینه بشه من دوربینو میبینم. گفتم اونو من حل میکنم. آینه به خاطر ماجرایی که بین این دوتا کاراکتره داره یک معنایی ایجاد میکنه. تو کار نوری هم که من دارم میکنم یه جذابیت بصری داره میده. یعنی هم منطق قصه کاراکتر تو داره میره جلو، همون کاری که من در تصویر دارم میکنم بر مخاطب جالبتر میشه، چون تو داری 15 دقیقه قصه میگی و 5 تا پلان بیشتر نداری. اگه یه قاب تختی چیزی داشته باشی پشتش و هیچ بک‌گراندی نباشه، مخاطب خسته میشه. بیا با این بازی آینه و این تکرار شدن همه چی تو هم، این در لحظه‌ای که اونا دارن اون دیالوگ رو میگن، این تو مغز مخاطب بازی کنیم باش. خب این اون چیزیه که به عنوان روح صحنه ازش اسپردی؟ دقیقاً. یعنی من رفتم لوکیشن رو دیدم یه فضای آمفی‌تئاتر رو ایناست و تو اون لحظه میگم خب اون طراح صحنه‌ام، خب من میشناسمش سالها، میدونم چقدر آدم در لحظه‌ایه، با اینکه آدمیه که خیلی طراحی میکنه. و یادم یه ایده دیگه هم دادیم، گفتیم این دیوارا رو جمع نکنیم بدیم تو. خب
کارگردان که این براش خیلی جذاب بود که ما همین جوری در لحظه داریم ایمپرووایز میکنیم و همه چی رو میریزیم رو دایره که اون برمی‌داره. در واقع اون چیزی که میخواد و میاد میکشه بیرون رو برش می‌داره. و همین شد ما قرار شد هی بیشتر گپ بزنیم. یعنی بچه‌ها اینجوری بودن که خب فیلمنامه ساده‌ایه، میریم اینطوری میگیریمش، مثلا هفته دیگه کلید بزنیم. یا تبدیل به این شد خب ما میتونیم 1 ماه دیگه کلید بزنیم. بیایم همه این کارا رو بکنیم. یک بار حتی تست بزنیم و ببینیمش، چون این ایده جالبیه و اگه دیدیم داره در میاد انجامش بدیم. سینما من فکر کنم همه جذابیتش اینه که اولا یه تیم ورک خیلی جالبه. یعنی اون آدمایی که تنهایی همه کارو میکنن سر فیلم، نویسنده، تهیه کننده، کارگردانی، خودت اصلا ستینگ دوربین رو میچینی، فقط یه اپراتور میذاری. من میگم این خیلی جالب نیست. یعنی ماها از بیرون یک چیز دیگه از اون قصه میفهمیم و هی باید بیم اد کنیم بهش. اصلا ایرادی هم نداره، بذار همش رد شه. یعنی من بیام بگم آقا این نورو بذاریم این بالا، کارگردان میگه من این نمیخوام، غلط، نورو میذاری اونجا. یعنی هی این طراحی رو بگو، هی بهش بده، ایرادی نداره اصلا. حالا اون تو اون لحظه میفهمه. حالا یه بخش زیادیش حالا سر صحنه همیشه نمیتونی این کارو بکنی راجع به نور. بیشتر توی حرکت و لنز میتونی در واقع این کارو بکنی. من اصولاً خیلی هم بهم بر نمیخوره هی ایده بدم هی رد شه، چون شاید یه سری از آدم‌ها ناراحت میشن، چون من اونجوری فکر میکنم ذهنم بسته میشه. تو صحبتات داری اینطوری میگی که توی قصه گویی تصویری که وظیفش با مدیر فیلمبرداریه، اول نگاه میکنی به شخصیت کارگردان و اون ارتباطی که حالا نه تنها با کارگردان صرفاً با مدیر تولید، با بقیه بچهای پشت صحنه داره شکل میگیره و بعد با خود محتوا، با خود فیلمنامه، لوکیشن، اتفاقی که داره میفته، داستانی که داره تعریف میشه. دوست دارم بدونم کلن اصلا توی قصه گویی بصری چه پارامترایی برای شخص تو مهمه؟ فکر میکنی چه چیزایی اهمیت داره؟ اگر بخوایم چک لیستی بهش برخورد کنیم، میخوام بدونم تو سر چی میگذره توی اون لحظه تو صحنه که تو میای مثلا میگی اگه اینطوری باشه بهتره و بعد میری پیشنهادش میدی. ببین مهمترین نکته‌ای که الان مثلا تو این چند سال اخیر، حتی فکر میکنم همیشه از ابتدا اینطوری بوده، الان یه ذره پخته تر شده. من اصلا دوست نداشتم هیچ وقت کارم دیده بشه. خودت دیده بشی یا کارت دیده بشه؟ کارم به عنوان این که من دوربینم، منو ببین. من یعنی میخواستی انقدر بخشی از، چون فکر میکنم مهمترین بخش فیلمبرداری اینه که تو انقدر چفت فیلمنامه، کاراکتر و قصه شده باشی بیرون نزنی. چجوری بهت بگم؟ بذار من ترجمه کنم تو تصحیحم کن. یعنی مخاطب وقتی داره میبینه کاملا خودش رو جای دوربین تصور کنه و متوجه نشه که خارج از داستان تماشاچی اون. آره ببین، یعنی اون نمیدونم یه دیافراگم عجیبی بذاری که شاید برای اون دیالوگه و اون کاراکتر غلطی، همه چی فلوه، فقط چشش فوکوس فلان. ما دیدیم از این اشتباههای این شکلی زیاد دیدیم که تو در لحظه یهو خیلی جذب این میشن که میبینن آقا هیچ چی نیست، فلویا یه شکل دیگه، اصلا یادت میره کاراکتر داره چی میگه. یا مثلا توی نور پردازی عجیبی برای یه خونه‌ای کردی که یه ذره منطق شاید نداره ولی خیلی زیباست. آره توی یک معماری تو اگه این کارو بکنی مخاطب در لحظه اول نمیپذیره و دیگه اوکیه، میره قصه رو گوش میکنه. ولی یک جاهایی که قصه و دیالوگ و بازی کار نمیکنی تو این کارو بکنی، مثلا دیگه یادش میره، فقط داره اونا رو نگاه میکنه و بعدا میپرسی قصه چی بود، یادش نمیمونه. من خیلی دوست نداشتم هیچ وقت خودم رو به عنوان فیلمبردار به رخ بکشم. یعنی همیشه دوست دارم در خدمت کارگردان باشم خیلی زیاد و بعد اونطوری دیده بشی. یعنی انقدر کارتو درست داری انجام میدی، بعد اینکه همه مثلا فیلمو دیدن که آقا چه فیلم خوبی یا هر چیزی، کم کم بفهمن که دوربین و نور چقدر داشته خوب کار میکرده بدون اینکه فوکوس کشی بکنه در واقع و خود نمایی بکنه. این همیشه برای من خیلی مهم بوده. بازیگوشی هم کردم موقعی خیلی زیادی ها، ولی بازیگوشیایی که باز خیلی به چشم نیاد، باز در خدمت داستان باشه. آره مثلا نمیدونم تو در یک فیلمی بیایی مثلا بادیمانت طراحی بکنی، بادیمانتی که دوباره کاراکتر به هم نریزه یا بگه دوربین داره چی کار میکنه، چقدر عجیب غریب بود فلان.
یا مثلا یه تراولینگی بچینی که این دوربین همینجوری داره میره، داره مارپیچ میشه، تو درگیر اینا نشی. یعنی انقدر این طراحی درست باشه در خدمت کاراکتر باشه، تا همه حواست به حال و هوایی که اون داره در واقع فیلم ساز داره ایجاد میکنه باشه. میگم ببین تو کارهای کوتاهی که شاید فیلمم خوب نبوده، من این بازیگوشی‌ها رو کردم که یهو اونجا با اینکه درست بوده همه گفتن چقدر این طراحیش برای اون قصه درسته، ولی حیف که فیلم در نیومده. یعنی حتی تو فیلمایی هم که چیز بوده این شکلی بوده سعی نکردم بگم خب فیلمنامه‌ای که کاری نمیکنه من بیام هی خودمو به رخ بکشم. توی اون بخشام اینطوریه. یعنی دوستم حتی اگه بازیگوشی داری میکنی در لحظه توی فیلمه، بازم چفت فیلمه باشه ولی تو کارتو کرده باشی و درست انجام داده باشی. دیگه چه پارامترایی رو تو ذهنت میپرورانی؟ یک این بود که ارتباط است، دو این که خود فضا و قصه در خدمت داستان بودن است، سه این که تمرکز کامل روی اینه که کاری کنی که کار تو دیده نشه. دیگه چی؟ ببین اینا فکر کنم مهمتریناش بود. باز بالا باید خود فکر کنم چون من یادم میره اصلا یه موقعی که دارم چی کار میکنم. شهودی شده، درونی شده. آره میگم خیلی صحنه برام خیلی مهمه. خیلی این همیشه به من کمک کرده. من هر وقت میرم تو لوکیشن قدم میزنم، میرم توی صحنه میچرخم یا یک چیزایی میبینم یا همه چی برام عوض میشه کلا. تا تو فراموش میکنی تو این. آره ببین عجیبه این براجب خودم خیلی عجیبه. یه رها میکنی چه اتفاقی میفته. ببین من اینو یک تایمی سر این فهمیدم که وقتی دوربین رو دست یا مثلا استدیکم یا دوربین مثلا رو رونین و ایناست و وزنش هم خیلی سنگینه، لحظه‌ای که میرم پشت دوربین مثلا یادم میره این وزنش چقدره. چون مثلا یه جایی بعد دستیارام اینجوری بودم مثلا میگفتن دوربینو بده، مثلا دلم نمیومد اینو بدم. بعد میگفتم چرا؟ میگم 5 دقیقه مثلا رو دوشت خسته نشدی. یهو میفهمیدم که این چه وزنی داره. یه جایی بعد فهمیدم که مثلا پشت دوربین میرم انقدر غرق صحنه میشم یادم میره که رو کجا نشستم. اصلا ماجرای اون دوستمون میشه که رو کریم بود اصلا حواسش نبود کجاست، از اون بالا افتاد. آره منم میخورده اینطوری هستم. یعنی مثلا از کجا داره میادی؟ ببین نمیدونم، فکر کنم غرق میشم خیلی توش. خب عشق سینما هست. آره علاقت به کارت قطعا همینه. جالبه تو بگم مثلا سینما رو با بازیگری شروع کردم. خب یه سری از بازیگر وقتی جلو دوربینن مثلا کار خودم یادم میره. یعنی انقدر درگیر اونم که ببینم داره چی کار میکنه و خیلی هم اتفاق افتاد من احساساتی میشم یهو خیلی زیاد. مثلا یادم میره که دوربین من داره چی کار میکنه، نوری اتفاقی افتاد، میرم تو کاراکتره. یه بخشش شاید اینه. یعنی من بازیگر واقعا برام خیلی مهمه. یعنی مثلا یه موقعی میشه یه فیلم نامه‌ای میاد که اتفاقا کار فیلم برداری جذابی داره، من همیشه میگم بازیگر کیه؟ من مجبورم میشه تو برای چه فرقی میکنه بازیگر که؟ برام خیلی مهمه. چون خیلی دوستم با بازیگر ارتباطم زیاد باشه. چون همیشه میگم که بازیگر سر صحنه خیلی تنهاست و دوربین امن‌ترین آدمشه در واقع. و تو اگه به عنوان فیلم بردار خیلی حواست به بازیگر باشه، بازیگر یه احساس امنیتی میکنه که اون میشه نقطه امنش در واقع، که کامنتا رو هی ریز ریز به خودش میده، محدودش نمیکنه. من اصلا واقعا دوست ندارم که بازیگر که داره صحنه حسی در واقع کار میکنه بهش بگم اینجا نورته، اینجا فوکوسته، از اینجا نیا، یا در لحظه‌ای که قراره اون صحنه حسی رو بازی کنه من خودم خیلی برام مهم میشه تو صحنه سکوت باشه. حالا همه میگن صدا نداره، مثلا من بارها شده سر این دعوام شده، میگن که صحنه‌ای که صدا نداره، میگم صدا نداره ولی من که به عنوان فیلم بردار و ایشون که به عنوان بازیگر تمرکز که می‌خوایم، اصلا به صدا کاری نداریم. این همیشه برام خیلی مهم بوده و جالبم هست خیلی برام، همیشه هم کار کرده. یعنی هر وقت حواسم به بازیگرا زیاد بوده، اتفاقی که با هم دیگه تونستیم ببریم جلو تو کار منم خیلی جالب. یعنی تو داری میگی که به جای اینکه از بازیگر بخوای اون خودش رو با تو سینک کنه، تو خودت رو با بازیگر سینک میکنی و حتی میری برای اینکه یک ارتباط عمیقی رو بسازی که با هم یکی بشید، یه رقص 2 نفره بشه. بله. که با هم بتونید خروجی که میخواید رقم بزنید بهترین حالت ممکنش بشه. آره من میگم اصلا جزء جذابیت‌های سر صحنه برام همینه.
که من به عنوان دوربینی که داره با کاراکتر کار میکنه، حتی توی نمای ساده، اون انقدر راحت باشه دیگه من رها کنه. خب بگم اون دوست امن منه، رفیق صمیمی منه، اصلا هیچ کاری با من نداره. حالا اینکه من یه ذره رفتم این ورتر، اون کارش داره درست انجام میده، من رهام دیگه. من فکر کنم تو اون لحظه هم یک حس اطمینانی میاد اون وسط، هم یه همکاری جالبی قطعاً شکل میگیره. برای اینکه این ارتباط رو عمیق‌تر کنی، تو پشت صحنه میری ارتباط انسانی هم با بازیگر رو برقرار کنی یا نه؟ بستگی به کاراکتره داره، ولی آره برام خیلی جالبه. کارگردانا اذیت نمیشن سر همین؟ یه سری از کارگردانا انقدر وسواس و حساسیت دارن که بازیگر حرف نزنن. آره قشنگ مثل ناموسش میمونه، میگه کسی سمتش نمیره، فقط من باید باهاش حرف بزنم. در ابتدا با کارگردان برنامه رو دارم، یعنی اون میدونه که من حواسم هست و چقدر با خودش رفیق شدم و اینا، که حالا میتونم با بازیگرش هم جوری حرف بزنم. آره اینو میگم داره. اول با اون شروع میشه، یعنی اول با کارگردان شروع میشه، چون یه موقعی هم هستش که با بازیگره خیلی این کارو نمیکنم، یعنی میرم کامنتر میدم به کارگردان. مثلا میگم نگی مثلا من گفتم، میده خودته، ولی تو برو بگو ببین چی میگه. یعنی حواسم به اینم هست اینا که کجا میاد؟ من کارو نگیرم دستم، چون من اصلا دوست ندارم یه ایده های حتی میزانسنی سر صحنه بگم که بعدا میگن کارو تو ساختی. اصلا من از این جمله خوشم نمیاد واقعا، چون این در هر صورت این کار تیمیه. اگه تو به عنوان صدا بردار داری ایده میاری، طراح صحنه داره به عنوان طراح ایده میاره، فیلم بردار داره ایده میاره، بازیگر داره ایده میده، اصلا ماجرا همینه. اینکه همه اینا یه چیزی بگن یک فیلمی بشه فیلم، بعدا بگم فیلمو ایشون ساخت، من اصلا به این اعتقادی ندارم. خب ماها اصلا اومدیم همین کارو بکنیم دیگه، وگرنه میشیم اپراتور. دوربین رو روشن کن، اون نورو بذار اونجا بگیر، هیچ حرفی هم نزن. وقتی این مجموعه شکل میگیره میشه سینما به نظر من. و بخاطر میگم یه موقعی هم بررسی میکنم اینو که اگه یک ایده خلاقانه جالبی دارم، به کارگردانه برم بگم یا برم به بازیگره بگم که به کارگردان بگم. یعنی اولویت اینه که خروجی یک تیم بهترین چیز ممکن باشه. برای من همیشه این شکل. حالا اینم برای من قابل پذیرش تر میشه وقتی داری میگی که میخوام کارم دیده نشه، چون توی تجربه این چینی هر کدوم از اجزا دنبال اینن که کار خودشون بولتر بشه، پروژه بگیرن به واسطش. وقتی یک مجموعه کار دیده میشه، همه توش دیده میشن. من یادمه که یک جمله‌ای به یکی از دوستای فیلمسازا هم گفتم که خیلی هم با هم دیگه چالش داشتیم، ولی بسیارم قبولش دارم و اینا. ما در چند بخش کاندید بودیم توی فستیوالی، به من گفتش که یه سوالی ازت میپرسم راستشو بگو، واقعا دوست داری که اصلا چه جایزه‌ای ببریم؟ من با اینکه خودم هم کاندید بودم گفتم به نظرم بهترین فیلم. گفت نه داری الکی میگی و راستشو بگو اینا. تهیه کننده هم خود کارگردان بود یا نه؟ نه. گفتش که چرا این حرفو میزنی؟ گفتم به خاطر اینکه پوست هممون اونجا کنده شد. اگه بهترین فیلم بگیره یعنی هممون بردیم، ولی من بگیرم انگاری که بقیه کارشون درست انجام ندادن، من خوب بودم. و باورش نمیشد اینو. گفتش که تو دهنت سر این فیلم سرویس شد، پوستت کنده شد و اینا، عجیبه برام این حرفو میزنی. گفتم وقتی یک مجموعه دیده بشیم هممونیم دیگه، یعنی هممون با هم دیگه بردیم. این جذاب‌ترین بخش سینماست واقعا برای من. وقتی تبدیل به یه وان من شوی بشه به نظرم خیلی باحال نیست. تو اصلا چه تعریف کلی از خلاقیت داری حالا جدا از کارت؟ من خلاقیت حسین همیشه در لحظه برام اتفاق افتاده. مدل همون چیزی که برای تعریف کردم. میگم هر وقت به این فکر کردم که خب یه پروژه باجتی دارد و من میتونم همه این تجهیزاتو بیارم، رفتم سر صحنه دیدم هیچ کاری نمیتونم بکنم. خب همه چی در بهترین شکل ممکنش موجوده، داره اتفاق میفته. ولی وقتی تو محدودیت بودم، یعنی نمیدونم این جمله هم شاید درست نیست که بگی محدودیت خلاقیت میاره، چون یه موقعی هم بوده محدود نبودیم ولی باز خلاق بودیم. خب ولی وقتی دیدم که یک چیزی کمه، یعنی ما یا زمان کم داشتیم یا تجهیزاتمون اون تجهیزات نبوده، من هی فکر کردم که الان چی کار کنم که بهم خوش بگذره سر صحنه، این سر صحنه فیلم برداری من خوش بگذره، چه بازیگوشی بکنیم که جالب بشه و از چی نترسم.
من این چند تا پارامتر همیشه یهو اون خلاقیت رو یهو آورده بالا. یهو یه کار عجیب غریب باش کردیم. برام اولین چیزش میگم یک ترس زیادیه که هست و نمیدونم میخواد چه اتفاقی بیفته، شیرجه میزنم توش. ترسی که داری میگی منظورت اینه که از منطقه امنت فاصله میگیری میری سمت تجربه کردن یه چیز جدیدی که دقیقا. نمیدونی خروجی چی میشه. اصلا نکردم تا حالا مثلا. اصلا تا حالا نکردم. آره. من معمولاً هم ازش نتیجه گرفتم. یعنی یادم نمیاد من جایی به واسطه تایم کم برای یک فیلمی، یعنی تایم کم چون من مثلا نفر آخر، مثلا فیلم بردار بالاخره باید با یه پروداکشنی بیاد تو قضیه، فیلمنامه رو خونده باشه، گپ زده باشه با کارگردان، با طراح صحنه، به نتیجه رسیده باشه. رفته باشه. ببین من خیلی فیلم شده که اصلا نفر آخر گروه من اضافه شدم به هر دلیلی. چرا؟ حالا نمیدونم فیلم بردار بوده یا نه مثلا فیلم بردار یهو نیومده. خب اونا نمیخواستن، یعنی مجبور بودم فیلم رو فیلم برداری بکنم. من مثلا لوکیشن ندیده بودم، 2 روز مثلا فرصت داشتم لوکیشن ببینم. اصلا با کارگردان گپ نزدم که تو میزانسنا میخوای چیکار بکنی، دکوپاژت چه شکلیه. چرا میپذیری همچین پروژه‌ای؟ این چالش‌ها برام جالبه. این از اون ترس است. آره اینا برام خیلی جالبه اتفاقا، چون اونجا میفهمم که پس من یه ذره متفاوتم. چون اون مرحله‌ایه که میگم اگه میخوای خودت نشون بدی با تو این لحظه نشون بدی. یعنی به صورت عمدی پروژه هایی که تو حالت عادی بقیه میگن سخت‌تره رو قبول میکنی برای اینکه فهمیدی این مدلی خلاق‌تر میاد بالا. آره چون ببین مثلا میگم تو یک پروژه هست 2 ماه براش وقت داری طراحی میکنی فلان، اصلا احساس میکنم یه موقعی چیز میشی تو، مثلا میگه خب همین کارا رو کردیم دیگه، میری و کارمندی میشه و اینا. من اون هیجانه یهو برام یه کاری میکنه. خیلی اتفاق افتاده. یادم یه فیلم کوتاه این مدلی رفتیم و فیلم بردار مثلا 1 روز قبل شوت دیگه جواب تلفن نداده بود. خب من مثلا سوال نکردم که چه اتفاقی افتاده بود، تو طول پروژه فهمیدم که اون فیلم بردار برای چی نیومد. خب اینا مثلا شبونه به من زنگ زدن که آقا تو فردا برو لوکیشن رو ببین، با کارگردان حرف بزن، پس فردا بگیریم. ما رفتیم لوکیشن رو دیدیم همه چی خوبه، یعنی هیچ چیز اشتباهی نیست. چرا فیلم بردار نیومده؟ یعنی دستمزد رو میدادن، همه چی بود و اینا. ما گفتیم اوکی بریم بگیریم. یهو من گفتم ببین ما فقط یک دوربین بلک ماجیکی داریم با 6 سری لنز برندهای مختلف آنالوگ. من یهو اینجوری شدم آها این بوده اونا پس برای این پیچیدن. خب من دیدم تو دلشم دیگه و تیمم میگفتن آقا نکنیم این کارو، ما تو فوکوس به مشکل میخوریم، تو جنس تصویر به مشکل میخوریم و اینا. گفتم اتفاقا این فیلمه که شاید هیچ چیزی نشه برای من، ولی من اینجا الان میخوام یه کاری بکنم که یه چیزی بردارم تو این پروژه. پریستا رو عوض می‌کردی؟ ببین نه اتفاقا کاری باحالی کردیم. لنزایی که کوتینگ نداشت با لنزایی که خیلی شارپ بود روی یه سری از اینا خمیر دندونی میمالیدم، نه بابا اکلیل میریختم روش، ماتش میکردم. کارگردان بنده خدا فکر کنم همینطوری عاشق شده بگید نه ببین بعدن تو آره یادم یه بار از این LED ریسیا گذاشتم جلوی لنز و اینو گفتن داری چیکار میکنم؟ رفلش خوب میومد تو تصویر که ببین انقدر فلو میشد تو تصویر شبه تو اصلا نمیفهمیدی داره چه اتفاقی میفته. نه بابا آره خیلی این ماجرا برام سر اون فیلم خیلی جالب شد. یعنی یادمه که رو پرده که نتیجهشو میدیدم، خب البته تو کالر گریدینگ دوست کالریستمون خیلی اذیت شد و اینا ولی خروجیش خیلی خوبی عجیبی شد. یعنی اون چالش هست که اصلا باعث میشه من یهو هم کیف کنم با پروژه، هم در لحظه هی فوکوسمو از دست ندم، هی بگم میدونی که اصلا یکی از تکنیک خلاق‌تر شدن آره آدما عمدن میان خودشون رو میذارن توی موقعیت‌های عجیب غریب. مثلا چه میدونم 3 ماه برای پیش تولید زمان داره تا یه هفته قبلش هیچ کاری نمیکنه، فقط داره همینطوری بهش فکر میکنه، توی یه هفته آخر میشینه کلو میبنده. یه سری از کارگردانای معروف که حتی میرن سر صحنه بله شروع میکنن با توجه به همون روح صحنه که داری میگی بازیگرا رو لید میکنن. بله. با اینکه حالا ممکنه دورخوانی هم کرده باشه، بهشون حتی شناسنامه شخصیت داده باشه، تمرین کرده باشه،
ولی میاد بهش میگه نه الان به نظرم مثلا همه اونا رو بریز دور، ازت میخوام این مدلی بری جلو. آره. این خیلی جالبه که من هیچ وقت واقعا تصورش نمی‌کردم که یه مدیر فیلمبرداری حاضر باشه اینقدر ریسک کنه و واقعا جالبه برام. ببین میگم من یادم نمیاد هنوز همه پروژه موفقی که داشتم این شکلی بوده. مثلا من فیلم سینمایی کار کردم، 4 روز قبل از فیلم برداری اضافه شدم. مثلا اکیپی که 6 ماه خوندن، تمرین کردن، لوکیشن دیدن. چند جلسه بود؟ فیلم قرار بود 35 جلسه باشه، شد 68 جلسه. پروژه سنگینی هم تازه بوده. آره و اتفاقا مسئله این بود اگه من میخواستم به عنوان فیلم بردار با تجهیزات و نورپردازی و کنترل کردن نور و اینا به شکل معمول سینما کار بکنم که پروژه بالای 120 روز بود واقعا. خودم انداختم تو این چالشه که تجهیزات نیست، تو دیر اضافه شدی و هی مدام بخون، هی درگیر شو با آدما و با همین چیزی که داری با حداقل ترین چیز اون کاری که باید اتفاق بیفته رو انجام بده. و نتیجه‌اش هم گرفتم واقعا. پوستم واقعا کنده شد اونجا، ولی فکر کنم بزرگترین ترسای زندگیم تو کارم اونجا ریخت. تو وقتی خودتو میندازی توی پروژه این چینی، خب یه فشار روحی و روانی هم ناخواسته تحمل میکنی دیگه. چجوری با این مسئله به تفاهم میرسی؟ تراپی میکنم دیگه. یه تراپیایی دارم برای خودم. یادم سر اون پروژه من دوست دارم الان یکی از اصلا دستیارات بود میگفت داوود سر اصلا این پروژه که آماده شده بودن برای 35 جلسه 67 جلسه شده، چه پوستی از شما کنده. ببین من تمام تلاشمو میکردم اتفاقا حال اونا خوب باشه، یعنی همه جورا آقا گیم بازی کنیم، نمیدونم بریم بیرون حرف بزنیم، هر چیزی. ولی برای خودم یه کار دیگه ای میکردم. چیکار میکردی؟ من تو اون پروژه خیلی شروع کردم آشپزی کردم. شروع کردم نون میپختم، غذا درست میکردم. یه فیلم برداری تموم میشد، تو قاعدتا ما دوری بگیری بخوابی یا استراحت کنی. من میومدم دوش که میرفتم شروع میکردم، تنور اونجا داشت، تنور رو راه مینداختم، شروع میکردم نون پختن. یه بار یکی از بچه‌ها اینو فهمید، یعنی میدونست چه فشاری رو منه، اومد بهم گفتش که داری تراپی میکنی؟ گفتم تقریبا. خب این یه مدت گذشت، احساس کردم که دیگه ما داریم میریم رو 2 ماه، یعنی خب برای 30 روز تراپیت میشه، این دیگه داره عادی میشه. استراحت داشتید وسطش یا یه ضرب داشتید؟ یه تک داشتیم میرفتیم. آره خیلی پروژه سختی بود واقعا. ببین از یه جایی به بعد خب دیدم اینم دیگه کار نمیکنه و من این درگیری دوباره داره میاد به آدمای دیگه میرسه، یعنی انگاری داری میندازی گردن یک کس دیگه که این چالش رو نمیتونی حلش کنی، افتاد گردن یک کس دیگه. چون داشتیم تو کویر کار میکردیم، من شروع میکردم تایمایی که مثلا یه چیزی مشکل داشته میخواست آماده بشه یا تایم ناهاره رو نمیزدم، میرفتم آشغالای بیابون جمع میکردم، همه رو شروع میکردم دپو میکردم، میذاشتم یه جایی، این درگیری ذهنی از بین میرفت، میومدم و دوباره شروع میکردیم. از یه جایی فهمیدم که تو اگه این عصبانیت و خشم و فشار رو نتونی کنترلش بکنی، گند میزنه تو همه چی، هم تو کار خودت گند میزنه، هم تو روابطت با آدما گند میزنه. و شروع کردم یه بازیای این شکلی پیدا کردم برای خودم. من دارم تصور میکنم اگر جای تو بودم، خانواده خودم و بچه خودم مثلا گذاشته بودم، بهش گفته بودم بابا جون من میرم مثلا 35 روز سر پروژه، بعد میام و میرفتم این 35 روزه 60 و چند روز میشد، خود اونم خب فکر میکنم یه فشاری خیلی. آره من یادمه که این برا چجوری با همون چیزا زنگ زد. من دخترم بهم زنگ گفت تو قول داده بودی زود برمیگردی. اونا خیلی سخت کنترل کردنش. چون ببین من میگم درگیر کار میشم یا همه چی یادم میره، مثلا ارتباط با خانواده و دوست و اصلا فکر کنم مثلا دوستام اینجوری دور شدن ازم. داوود کجا گم کرده تو پروژه. مگه اینکه ببین انقدر فشار روحیه و زیاد باشه، ببینم اون بازی تراپیایی که میکنم جواب نمیده و زنگ میزنم به یکی از دوستام، میگم آقا چیکار کنم؟ اون میشینه خود حرف میزنه دیگه، بهش زنگ نمیزنم، میگم خب من اینو از این گرفتم. طولانی ترین پروژه‌ای که داشتی چی بوده؟ سریال داشتی؟ نه سریال خیلی کار نکردم، یعنی سریالی که از ابتداش باشم اونجوری کار نکردم. چرا مثلا سریالی بوده که پارت تایم مثلا یا دوربین 2 رفتم یا کامرامن بودم و اینا، این شکلی رفتم، مثلا تاش شده 50 جلسه نمیدونم 1 ماه اینا. ولی یه چیزی جالبه، من یه تایمی اصلا یه پروژه برای خودم تعریف کردم
که چند سالم از خیلی دوست دارم بسازمش. پروژه اینجوری بود که تو یک استارتی میزدی و این تموم نمیشد. یعنی چی؟ چون همش سفر داشت. تو از یک نقطه شروع می‌کردی، در طول مسیر مدام فیلم برداری داشتی، این میتونه ادامه داشته باشه، همینجوری کشورهای مختلفو بری و اینا. اتفاقا فاند پیدا کرد، تهیه کننده پیدا کرد و اینا. ولی اینجوری بودم که خب آدمای دورت میخوای چیکار کنی؟ تو فکر کل پروژه رو کردی و پروژه هم جالب، همه کارشو باید خودم می‌کردم. یعنی باید بازی می‌کردم، فیلم برداری می‌کردم، رانندگی می‌کردم تو پروژه. بعد پروژه فرهنگی هنری طوری این مدلی بود که ایزم ادونچرش زیاد بود. همه اینا رو بهش فکر کرده بودم. خب یه بخشش هم چالش این بود که دوباره بیفتی اونجا بفهمی چی میشه و یه سری قصه تازه بهش اد کنی. ولی بگم تو 1 سال قرار نیست برگردی. تو فقط داری یه سری راشو ترانسفر میکنی برای ادیتورت یا نه توی ماشین باید ادیت بکنی. یعنی اینجوری شدم که من برم توی پروژه دیگه بر نمیگردم. و جالبه برام، میگم خیلی برام جالبه. من واقعا کم پیش اومده از سر صحنه بودن خسته شم. آره تو کارهای کامرشیال خسته شدم ولی سر مستند و فیلم کوتاه و سینما یادم نمیاد که اینجوری بودم که بگم کار تموم میشه برم خونه. این تیزری که سبکتر و کوتاه‌تره اذیتت کرده ولی کارهای سنگین‌تر. خیلی عجیبه. اینا کجا داره میاد؟ ببین اینم خیلی برام بالا. همیشه میگم بچه‌ها داریم اگه فیلم کار میکنیم ما تو کمپ باشیم، یعنی همه یه جا باشن، هی دیسکانکت نشی بری خونه بیای. خب یه سری از آدما اینطورین که تو دیگه آقا من خسته شدم دیگه، مثلا تو رو اینقدر دیدم سر صحنه حرف زدم باهات، میخوام یه ذره دور شم، ریست شم، برگردم. من میگم این اگه تو کمپ باشی یه صمیمیت جالب تری شاید اضافه بشه که البته این همه به تیم بستگی داره. نمیگم همیشه تو میتونی این کارو بکنی. خودت نمیدونم آگاهی یا نه داری میگی که ایزوله کردن خودت از اتفاقات بیرونی خارج از پروژه، حالا میخواد خانواده باشه، میخواد فضای شهری باشه، هر چیزی داره به تو کمک میکنه که تمرکزت کاملتر روی پروژه باشه، روی امر خلاقت باشه، روی کاری که داری انجام میدی باشه تا بتونی خروجی رو بهتر کنی. آره چون من فکر میکنم تو وقتی اگه این مفهوم رو قبول داشته باشی در سینما، اگه تبدیل به خانواده بشی دیگه هر کاری میکنی، یعنی همه جوره براش مایه میذاری. خب این البته در پروژه هاییه که تو بهش خیلی اعتقاد داری، یعنی فقط به خاطر درآمد نرفتی سر کاره. من تا الان فکر میکنم بیشتر پروژه‌ای که انتخاب کردم اعتقاد داشتم به پروژه، یعنی هنوز نیفتادم روی اون دوری که بگم من به عنوان یک کارمند باید برم پول در بیارم و برم اونجا کار بکنم، پولمو بگیرم برم بیام. خوشبختانه تا الان این شانس داشتم. همه پروژه‌ای کار کردم. چجوری این اعتقاد به پروژه به وجود می اومد؟ داستانه بوده، کارگردانه بوده؟ آره چی بوده؟ هم قصه هم فیلمساز. یعنی وقتی که ارتباطی چالش هم همینطور. آره اونام توشه دیگه. یعنی به خاطر همین دیگه میگم آقا من که فقط مدیر فیلم برداری نیستم، توی بخش دیگه به بچه‌ها کمک بکنم، حواسم به چیزای دیگه باشه. اگه مثلا صدا برداری چالشی داشته باشه من کاری از دستم برمیاد براش بکنم، یا اگه یک چیزی به عنوان کار تولیدی سر صحنه یک مشکلی خورده من بتونم کمک بکنم. من نگم به من ربطی نداره. خیلی عجیبه چون من اکثر بچه‌هایی که تو اجرا دارم میبینم از این جنس نیستن و همه میگن آقا این مسئولیتش به من نیست، به من ربطی نداره. خب به خاطر همین خوش نمیگذره بهت و حال خودت خوب نیست. خب منم میتونم، من کردم از این کارا ولی دیدم حال خودم خوب نمیشه دیگه. میگم موقعی که اتفاق افتاده من میگم اون روحه میاد تو فیلم، قطعاً میاد تو فیلم. یه فیلمی یادم کار کردیم، من بعد فیلم برداری همه اینا رو فهمیدم حسین، و پروژه برام خیلی عزیز شد. ما یه فیلم کوتاهی کار کردیم چند سال پیش، هممون توی ویلایی بودیم، خیلی با هم دیگه دوست بودیم و خوش گذشت و اینا، و من بعداً فهمیدم تمام اون بچه‌هایی که تو اون روزا گفتیم خندیدیم، هر کی برای اون یکی یه کاری کرد. یعنی مدیر تولید ریل برای من می آورد، طراح لباس واقعاً با بچه‌ها چراغا رو می آوردن سر صحنه، من خودم تا جایی که میشد و بچه‌ها کمک می‌کردم و بچه‌های خودم هم همینطور در همه جا کمک می‌کردن. صمیمیتی او خیلی زیاد شده بود و به هم داشت خوش می‌گذشت، همه تو همه بخشا کمک می‌کردن. من بعداً فهمیدم که تمام اون آدما تو اون پروسه‌ای که ما داشتیم کار می‌کردیم هر کی مشکل روحی داشت.
یکی جدا شده بود، یکی در پروسه بارداریش بود، یکی مشکل مالی زیاد داشت، یکی اصلا گرفته بودنش، دوباره بهش گفته بودم مثلا چند وقت آزادی، دوباره می‌خواستم بگیرنش و اینا. ولی تو پروژه تو هیچ از اینا رو نمیدیدی، چون توی بستر خانواده‌ای شده بودیم و همه هی با هم دیگه غذا می‌پختیم، بازی می‌کردیم فلان. روح همه اون حال خوبی اومد تو فیلمه و اون ماجرا خلاقیتی که راجبش حرف میزنیم، ببین چطوری تو اون پروژه اتفاق افتاد. ما 20 هنرور داشتیم، سر یه داستانی همشون یه روز اول قهر کردن رفتن. ما یه سکانس پلانی میگرفتیم که از بین درخت و دوربین همینطوری میومد، لابلای این آدما میچرخید و اینا. یه فیلم تو فیلمی هم بود. ما در لحظه‌ای که اینا رفتن یهو اینجوری شدیم که خب با تنش رفتن یا آره یه اتفاقی افتاد و اینا هم برای اینکه دست ما رو بزنن تو پوستگردو رفتن که مثلا ما بیافتیم حالا دنبال اینا به هر دلیلی یا پول بیشتری بدیم یا کاری بکنیم که اینا برگردن. من یادمه که کارگردان یهو نشست، بهش گفتم اصلا مهم نیست بذار برن. گفت آقا 20 هنرور میخوام. گفتم 20 نفریم. گفت یعنی چی؟ گفتم خودمون بازی کنیم. گفتم دستیارای من میرن، بقیه بچه‌ها که تو صحنه‌ام بیان، اون دوستمون که صدا برداره و بوم منشه داشتیم فیلم تو فیلم کار می‌کردیم دیگه. گفتم اونا بیان همزمان هم صداشون رو بگیرن هم تصویرشون باشه. ببین و کردیم این کارو و انقدر خوب شد. یعنی فقط من کارگردان و فکر کنم یک نفر دیگه تو صحنه نبودیم، یا اگر میشد بچه‌ها میومدن تو صحنه میچرخیدن. من موندم. ببین ما کردیم این کارو شد و اصلا اینقدر انگاری زورمون زیاد شده بود سر همین داستانا. بعد تو فکر روز اول تو همچین تجربه‌ای دارید. ببین مثلا چند جلسه بوده؟ روز 30 کار 4 جلسه بود. نه کار 4 جلسه بود. روز اولی اتفاق افتاد. تو فکر اصلا آخر پروژه چه تیمی میشه، چه انرژی بین بچه‌ها خیلی باحال شد. اصلا همین صمیمیت رو انقدر برد بالا. بچه‌ها بهتر بهتر بازی می‌کردن، چون میدونستن که من یک وظیفه‌ای دارم بک استیج، یه وظیفه‌ای دارم جلوی دوربین. تمرکز همه زیاد شد، موبایل‌ها همه تعطیل بود چون تو 2-3 تا وظیفه مهم داشتی. و اینم از اون چالشایی که بهت میگم در لحظه یا تو یه فکری رو میگی خودمون انجامش بدیم، چرا میری دنبال یکی دیگه؟ یا اون شد اون خلاقیت اون فیلمه. یعنی من هر وقت فیلم رو میبینم هممون تو فیلمه، میگم چه کار عجیبی کردیم تو این فیلم و شد. چون خیلی هم طبیعی تر شد واقعا تو فیلم، چون یه فیلم تو فیلمی بود، هر کی داشت جای خودش بازی می‌کرد. آره دیگه، نقش واقعی هم بازی می‌کرد. آره خیلی جالب شده بود. تفاوت کار تیزر، مستند، سریال، سینمایی، فیلم کوتاه برای تو چجوریه؟ چجوری میای اینا رو دسته‌بندی می‌کنی؟ چون کار که کار ثابته، پروژه داره عوض میشه. ببین من تا جایی که بشه کار کامرشیال قبول نمی‌کنم، چون یک سفارش پول تو اونوره که برای من نبوده واقعا. چون یک دوره این شکلی بود، ولی الان اصلا پول به نظر من در کامرشیال نیست. خیلی تبدیل به کار کارمندی داره میشه. تعدادو میبری بالا. آره من که اصلا نمیتونم با تعداد زیاد کامرشیال کار کنم. یعنی بگم آقا من در ماه برم سر 20 تا کار این شکل، اصلا نمیتونم. این حالتو خراب میکنه. آره ببین یه بخشش اینه که من برام خدای صحنه همیشه کارگردانه، یعنی تنها کسی که خودمو میسپرم دستش کارگردانه. ولی وقتی میدونم که پشت سر کارگردان یک سفارش دهنده‌ایه که نه اون روح بیزینسیه رو داره، نه اون روح آرت رو داره و فقط به واسطه اینکه یک محصولی رو میخواد ارائه بده همه چیز به تو میگه و یک موقع است یک چیزی تو ذهنش دوستش داره، اصلا نمیدونه داره چی کار میکنه با اون اتفاق. اینا همیشه برای من چالش بوده، من خیلی اذیتم میکنه. اگه یه آدم با سوادی باشه که من بفهمم چقدر تصویر رو میشناسه و اصلا کاری که داره فیلم برای اون محصول میکنه رو بفهمه، اوکی. یا ندیدم ولی تا الان یعنی همیشه ضربه زدن. یعنی نه ما اون کار نور پردازیم، تو نور مثلا دخالت میکنن، تو لنز دخالت میکنن. تو یا میفهمی که خب من الان به واسطه یک آدمی اومدم اینجا که کارگردانه که هرچی اون میخواد بهش بدم، اصلا اون رو قبول کردم که اومدم، ولی یکی اون پشت انگاری ماها رو گرفته داره با همون بازی میکنه و قطعا هم نتیجهش برام جالب نبوده. خب فیلم کوتاه که خیلی واقعا باید با جهانش حال میکنم، یعنی امیدوارم که هیچ وقت نشه فیلم کوتاه کار نکنم، چون خلاقیت به شدت توش بالاست. یعنی بچه‌هایی که میان تو فیلم کوتاه یک باجت محدودی دارن، یک عشق زیادتری دارن. آره
و یه بخشش هم نسلیه دیگه. یهو تو یک فاصله میگیری میبینی که با یه کارگردان داری کار میکنی 20 سال از تو کوچیک‌تره، ولی ذهن آزاد، انقدر فیلم دیده، انقدر نترس‌تر و شجاع‌تره، تو رو یه ذره از اون فاصله نسلی که گرفتی و میکنه میارتت پایین‌تر. این ساختار حرفه‌ای و بلد نیستن آزارت نمیده؟ چون در مورد تبلیغات داری میگی که چون این ساختار ببین حرفه‌ای آره، رو من اتفاقا تو پروسه کمک میکنم خیلی. یعنی چی کار میکنی؟ ببین من الان دو پروژه پارسال و امسال کار کردم با 2 فیلمسازی که هیچ تجربه تصویری نداشتن. کار اولی بودن. کوتاه. اصلا پروسه تولیدی که نمیدونستن چیه. خب اینکه وظیفه آدمایی که دارن سر صحنه کار میکنن و اینا چیه. حتی مثلا دوربین، میگفتم چه دوربینی بگیریم؟ میگفت نمیدونم تو بگو. یعنی اصلا نمیدونست فرق دوربینا چیه در واقع. اصلا قیمت چه کاری نداریم. یعنی من اگه میگفتم بیا با آری بگیریم روزی 15 میلیون میگفت باش. یعنی حتی جنس تصویرا رو هم نمیفهمی؟ آره یعنی اصلا. خب رو چه حساب اومده سمت تصویر؟ ببین بچه‌هایی که یه سری ها مثلا خب این مدلی هن که یه خلاقیت ذهنی دارن به واسطه قصه، رفتن یک دوره گذروندن که بشن کارگردان، ولی چیزهای دیگه نرفتن یاد بگیرن، فقط خواستن بسازن. من یادمه که من مثلا با اینا که گپ زدم راجع به اون فیلم، اینا قرار بود یک فیلمی بسازن توی لوکیشن بسیار کوچیکی که دوربین از اونجا بیرون نمی اومد. یعنی 5 دقیقه قصه توی اتاق خواب. خب یه باجت بسیار محدودی هم داشتن، ولی قصه بامزه‌ای بود. یه ایدای نوری داشتن که خیلی بامزه بود، سایه بازیایی داشتن و اینا. خب ژانرش چی بود؟ یه قصه اجتماعی طوری بود راجبه یک زن و شوهری بود که دارن به بچه دار شدن فکر میکنن. بعد اون لحظه زنه تصمیم میگیره بچه دار نشه. اوه دراماتایز باید میکردی فضا رو. بعد میگم توی اتاق خواب خیلی کوچیک. من قصه رو خیلی دوست داشتم. خیلی هم نمیدونستم که اینا از مفهوم حتی میزانسن رو شاید ندونن بچه‌ها. ولی بسیار بچه‌های خوبی بودن و قصه هم خیلی قصه بالی بود. تو یعنی بزرگ جمع محسوب شدی؟ آره بچه‌های مثلا 79 نمیدونم 80 اینطوری بودن. بچه‌های دهه 80 رفتن سمت فیلمسازی؟ آره و جالبم هستن. چون چقدر با ماها فرق داره. چون هم به نظر خیلی شجاع و جسورن. خیلی شجاعت و جسارت خاصی دارن. بهشون برگردیم ولی ادامه بده اونو بگو. ببین ما رفتیم اولا که فیلم رو تو 5 ساعت ساختیم. 5 دقیقه 5 دقیقه فیلم تو 5 ساعت. سکانس پلان بود که ما کوتاه جارو بودیم. یکی از سکانساش سکانس پلان بود. پلان خوردم زیاد داشت. ما روز قبل فقط اتاق خواب رو رنگ کردیم، یه چیدمانی کردیم و اینا. منم نور پردازیم خیلی پرکتیکال بود، یعنی با آباژور رو پارچه بزنی یه ذره تاریک بکنی و اینا، این مدلی کار کردیم. چون مثلا طبقه نمیدونم 4 5 بود، از بیرون پنجره هم نور نمیتونستی به اون شکل بذاری. بدم یه چراغی توی تراس اون ور روشن کردیم که اون درخت‌ها یه ذره نور داشته باشه. ما مثلا چیدمانه رو ساعت 4 و 5 انجام دادیم، ساعت 10 شب کلید زدیم، 4 صبح تموم شد کاره. خیلی فیلم بامزه‌ای شد. ولی ببین چیزی که یهو اون شب 2 تا پرسونا داشت. آره چیزی که اون شب یهو منو شوکه کرد اینطوری بود که بچه‌ها به غذای گروه هم فکر نکرده بودن، حتی میزانسن و اینا که بماند. یعنی ما هر میزانسنی میذاشیم بچه‌ها گفتن خوبه باحاله. مدیر تولید نداشتید؟ اصلا همه دوستاشون بودن. میگم منم اینجوری بودم که دیگه با همچین چیزی که ما امکان نداره در فیلمسازی مواجه باشیم، بچه‌ها حتما یه چیزی میدونن. دیدم نه، هستن یه آدمایی که خب مثلا اون دوستتو بیاری بشه صدا بردار، اونو بیاری بشه مدیر تولید، از این کارا هنوز میکنیم. ببین من به چالشی نخوردم اونجا که اذیتم بکنه، چون خودمو سپرده بودم اونجا، اصلا خودم میرفتم یه کارایی میکردم و اینا. پروژه دومو که می‌خواستیم کار بکنیم با همون تیم اینجوری بودم که دیگه یاد گرفته دیگه و همیشه هم یادم میرفت من راجع به این باگه با اینا صحبت بکنم. خب آقا ما رفتیم، من دیدم اینا هنوز ولی اون اطمینانی که به من داشتن که من هم کار تصویرم رو خوب انجام میدم، هم حواسم به بازیگری و کارگردانی هست، از این بابت خیالشون راحت بود.
ببین اون شب یادم فیلم بعدی تموم شد، من نرفتم خونه، گفتم بشینیم راجع به تولید در سینما صحبت بکنیم که هر آدمی در یک فیلم داره چیکار میکنه. بچه‌ها همه چی قصه نیست، همه چی اون خلاقیتی که تو در قصه گفتن داری نیست. یه بک‌گراندی هست، یه سری آدمن که میان تو این پروژه ها کار میکنن، چه توی پری پروداکشن، چه توی تولید، چه تو پست پروداکشن. خب بیا این کارا رو یاد بگیر که کار یه ذره بهتر باشه. آره من کار این شکلی هم اتفاقا زیاد کردم. حالا خروجی کار چطوری در من جفتشو دوست دارم. جدی میگی؟ ببین یه باگای قاعدتاً داره، ولی خب تو خودت میدونی خیلی فیلم بوده که همه چی امکانات همه چی بوده، رفته اصلا فیلم رو نمیتونی نگاه کنی. من این برام ارزشمنده که تو در 4-5 ساعت فیلم ساختی، فیلم قابل ارائه است، کلی فستیوال رفته، جایزه گرفته. باگای خودش هم داره، چون تو با هیچ فیلم کاملی که طرف نیستی، چون آدم اصلا داره اتود میزنه دیگه. چیزی مونده برات توی کار کردن با این بچه‌ها کم سن و سالا؟ یعنی چی؟ یعنی مثلا بگی که این تو ذهنم بلده نسبت به این نسل جدید، این تفاوت و این ویژگی رو، یه چیزی که مختص اونا باشه. آها که بخوام بگم چه تفاوتی دارن؟ آره به جسارت اشاره کردی. آره به مهمترینش به اینکه اصلا واقعا انقدر همینه. عشق دارن که کاری ندارن ساختارا چیه، میان میفتن آره. تو دل ماجرا انجام میدن. مهمترینش به نظر من همینه. یه بخشش هم اینه که حالا اینم دوباره میاد زیر مجموعه همون جسارته قرار میگیره، همه چی رو تجربه میکنن، یعنی از هیچ چی نمیترسن، میان یعنی همه مدل دیگه، یعنی از روابط بگیر، از این که من برم فیلم برداری رو تجربه کنم، عکاسی رو تجربه کنم، بازی رو تجربه کنم، اصلا یا برم توی بیزینسی. یعنی خیلی از این بچه‌ها من میبینم یک بیزینس دیگه‌ای دارن، یعنی اون آدم یک شغلی داره ولی بازیگریشو داره، فیلمسازیش هم داره، یعنی با همه چی رو با هم داره لید میکنه میبره جلو. من یادم نمیاد در نسل ما این اتفاق میافتاد. ما همیشه شاخه‌ای رو میگرفتیم گفتیم فوکوس رو همین باید بری جلو. بابا من خیلی از دوستایی رو دارم که طرف مثلا 6 سال 7 سال دستیار مونده، بهش میگم فلانی تو که دستیار صحنه‌ای الان این همه تجربه هم داشتی، بابا بیا من خودم بهت پروژه میدم. وایسا میگه نه کافیه اوکیه. آره یه ذره ماها ذهنمون این شکلی نبود. اینا الان این بچه‌ها دارن اینو، یعنی شجاعت عجیبی دارن. خب خروجیه هم جذاب‌تر میشه دیگه، چون هم تجربه تصویر برداره، صدا برداره، صحنه، تدارکات، تولید، همه رو داره تجربه میکنه، میتونه کامیونیکیشن باشون داشته باشه. دیگه هم خب من الان دارم ببینم فکر میکنم یه چیز دیگه هم ما داشتیم. ما مثلا اینطوری بودیم، خب مثلا یه فیلم بردار یا یه طراح صحنه یا یه صدا برداری رو بردیم سر صحنه با تجربه تره، اینجوری بودیم که یه حرفی نزنیم ناراحت شه یا یک درخواستی نداشته باشیم، اون با تجربه تره فلان، هر چی اون گفت بگیم چشم. اینا اصلا این تفاوت سنی رو متوجه نیستن. چیزی که میخوان و میگن، مثلا کاری ندارن تو چند سالته، یعنی انگاری خودشون هم رده تو میبینن و حتی این بک‌گراندی که آقا تو مثلا چقدر جایزه گرفتی، چقدر شهرت داری، چقدر تو کارت خبره ندارن، خودشون هم سطح تو میبینن و هم مسیر میشن باهات دیگه بریم. خیلی اینشون هم خیلی جالبه. کار تیمی باهاشون کردن چه مدلیه؟ به باگی نمیخوری؟ ببین چرا یه موقعی یه چیزایی هست دیگه که تو چون هی مقایسه میکنی با دوره خودت و روابطی که با هم نسل‌های خودت داری، اون انتظاره رو هی داری. من خودمم چون خیلی برام مهم نبوده که مثلا بگم کی چند سالشه، البته همیشه احترام برام خیلی مهم بوده، ولی یه موقعی میبینم بچه‌ها خیلی با من صمیمی و اینان، خیلی گیرم روش نبوده. یعنی اینجوری بودم که اتفاقا خیلی باحال‌تره. اینا فکر می‌کنم من همسن سالشونم، برای منم خب من فکر می‌کنم جوان‌تره. حس بزرگسال بودن ندم بهش. آره اون خیلی بده که این نشستی فازی آقای ملک حسینی ببخشید فلان کارو می‌تونی بکنی. مثلا سر کلاسا اینجوری که مثلا میگم آقا اسم کوچیک منو صدا کنین، چون احساس می‌کنم یهوی احترام اون شکلی آقا و استاد و یا حتی ملک میاد، احساس می‌کنم انقدر وظیفه‌م سنگینه یهو یه جای خطایی نکنم و این خدشه دار شه.
احساس میکنم بذار این صمیمیت باشه، منم خیلی کولتر بتونم هم چیزایی که بلدم رو یاد بدم به بچه‌ها، هم خیلی صمیمیتر شیم با هم دیگه. خیلی جالبه. اولین چیزی که در موردش صحبت کردی ارتباط ساختن با کارگردان و مدیر تولید و تیم خودت و عوامل بود. الانم داری باز دوباره بهش اشاره میکنی که حتی با بچه‌هایی که به عنوان هنرجو دیگه، هنرجو آره، با بچه‌هایی که برای یادگیری هم پیشت میان سعی میکنی این ارتباطه رو بسازی. آره ببین برای اینا که اتفاقا خیلی نقطه امن‌تر و جالب‌تریه، چون خیلی بهشون این امکانو میده که میگه انقدر احساس امنیت میکنن که خودشون ارائه بدن به تو. مثلا من یادم یکی از بچه‌ها اصلا با یه فشاری خودش رو چیز کرد و اینا، فیلمنامه به من داد، اصلا روش نمیشد بگه فیلم رو مثلا تو فیلم برداری کن، هی متن میفرستاد من میخوندم و اینا، من خوندم گفتم چقدر جالبه، میشه این موقعی کار کنی من باشم. یو گفت من هی دارم میچرخم جمله رو پیدا کنم یه جوری به تو بگم ولی روم نمیشه. گفتم تو میگی نه. گفتم برای چی باید بگم نه؟ گفتم من از خدام شما فیلم بذارید من بود دام بیام. خب این مرامی هم باشون انجام میدی؟ آره. اتفاقا من تجربه جالبی با شاگردام کردم، خیلی دوست دارم اون کار رو. یعنی یک فیلمی ساختیم که یکی از شاگردا در واقع کارگردانی کرد، یکی از شاگردا نوشته بود، بازی کرد. بقیه اکیپ اون حرفه‌ای بودن سر کار که دوستای قدیمی من بودن که با هم دیگه سینما کار می‌کردیم و اینا. اصلا فیلمه برام فیلم خیلی جالبیه. اصلا تجربه هم باحاله. تو مثلا داری با هنرجوت فیلم حرفه‌ای می‌سازی، اگه یه باگی داره اصلاحش می‌کنی، خیلی از بالا هم بهش نگاه نمی‌کنی. انگار اون چیزایی که میگی خودتو میسپری بهش. من خیلی جا این کارو کردم. یعنی هر چی اون میگفت گفتم درست میگه، الان امتحانش می‌کنیم ببینیم چیه. تجربه باحالی میشه که تو خودتو میسپری دست شاگردت اتفاقا. بهش اطمینان می‌کنی، هم یه اعتماد به نفسی بهش میدی، هم اطمینان خاطری بهش میدی که در واقع با یک آدم بزرگتری که با تجربه تره اون بخواد هر چیزی که حتی غلط هم هست بهت بگه ولی تو براش انجام میدی، میدونی غلطه ها براش انجام میدی. چند سال آموزش میدید؟ من فکر کنم 3-4 ساله فکر میکنم. اصلا نمیخواستم. 9 سالشم. من اصلا نمیخواستم این کارو بکنم. به بچه‌م اصلا آموزش نمیدم ها. نه من یه چیز دیگه تو ذهنم بود. جاده خاکی زدم به بومبست رسیدم. میخواستم ببینم تاثیر مثلا پدر شدنه، چون دیگه یه جوریه. حالا شاید بگی که واسه بابا داری چرت میگی، چون احساسم این بودش یه فضای حمایتی والد و مولودیه. اصلا من اتفاقا تجربه این ورم که خیلی برعکسه. من از یه جایی به بعد فهمیدم که به بچه‌م اصلا نمیتونم آموزش بدم، چون که ببین ما یک جایی مثلا فکر کنم 3-4 سالش بود، یعنی تقریبا همه جایی تعریف میکنم چون برام خیلی جالب، اصلا به من درس داده انگاری. من همیشه یه کاغذ رولی میزدم رو دیوار که نقاشی میکشید، بشه مثلا بازی کنه و اینا، نه اینکه مثلا نقاش بشه. یه باری چیزای عجیب غریبی کشیده بود و اینا، بهش گفتم این چیه کشیدی؟ گفت این درخت. مثلا فکر کن یه همچین چیزی کشیده بود. خب درخت آخه مثلا چطوری این شکلی؟ من گفتم من درخت که این شکلی نیست، تنه داره، شاخه داره فلان و درختای مختلف این شکلیه. یهو گفتش که از نظر تو درخت اون شکلیه. گفتی چند سالش بود؟ اون موقع 3-4 سالش بود. بیخیا. و خیلی هم عجیب غریب اون موقع حرف میزد. گفت از نظر تو درخت اون شکلیه، از نظر من این شکلی نیست. ببین این بزرگترین درس من شد که من به تو حداقل نمیتونم آموزش بدم، چون من دارم چیزی که خودم فهمیدم و هی به تو میگم و من میذارم تو هر جوری دوست داری نگاه بکنی. آموزش کنه فرستادیمش، خودم هیچی اصلا بهش نمیگم، هنوز خودش نقاشی میکنه. ببین پیشرفت و نگاهش تو نقاشی خیلی جالبه. ببین قرار نیست بشه یک آرتیست عجیب غریبی که کارهای عجیب غریب میکنه، نگاه و خلاقیت خودش رو توی کاراش داره، استفاده از رنگا و حتی اندازه‌ای که کاراکترش رو توی بومش یا توی کاغذ نقاشیش میکشه. یعنی انقدر مال خودشه و جنس خودشه، خیلی جالبه. این درسه برای من اینجوری شد که من به هیچ آدمی نگم که اگه میخوای این کارو بکنی روشش اینه. آقا روش ها و نگاه های مختلفی داره که تو میتونی استفاده بکنی. من اینو بلدم، من فقط میتونم اینو بگم، من اینو تست کردم، این باحاله.
حالا تو چی داری که اونو اجرا بکنی؟ یعنی سر کلاسای فیلمبرداری، این کارگاه فیلمبرداری هم که داریم میذاریم، همه داستانم اینه که من اصلا نگم که آقا نورپردازی اصولش چیه، که تو در مغزت این بسته بشه که حتما باید این چارچوبه رو رعایت بکنی و بشود یک چیزی. یه صحبتی کردی، گفتی اگه پیشنهادی هم بخوام بدم به بازیگر نمیام مستقیم بهش بگم، میرم از فیلتر کارگردان میگم. میرم سر صحنه، احساسم اینطوریه، چند تا پیشنهاد به کارگردان میدم، اگر انتخاب کرد میرم. الانم داری همینو میگی. انگار که از اون منیتت فاصله میگیری و میگی اینم یه برخورده دیگه. مدل من اینه، نظرت چیه؟ مدل تو چیه؟ آره دیگه. ببین اگه میخواستم این کارو بکنم که به نظرم اصلا نمیومدم تو سینما. اینه باز دوباره برمیگردم به اون حرف اولمون، میرفتم یه کار تنهایی میکردم دیگه. اگه میخواستم تو همه چی معنیت باشه، خیلی کار تیمیه رو انجام نمیدادم اصلا. یعنی اصلا انتخابش فکر کنم نمیکردم. بک‌گراندت چی بوده؟ من یعنی اصلا چجوری وارد این بازی شدی؟ من اساسا که عاشق بازیگری بودم خیلی. مثلا 10-11 سالگی برای سریالی انتخاب شدم. بگم اسم کارگردانش رو؟ مشکلی نداریم. امیر سماواتی مجموعه سریال میساخت برای بچه‌ها که میومد از تو مدارس بازیگراشو انتخاب میکرد. خب منم اون موقع یه بچه خیلی شر و شیطونی بودم و اینا. تو مدرسه کارگردانی تئاتر میکردیم برای مراسم و اینا، کار کمدی و اینا میکردیم. خیلی فکر نمیکردم که اصلا عشق فیلمم. نه هنوزم این ادعا ندارم که من عشق سینمام. خب اون دوره شروع شد، ما رفتیم یه چند تا قسمت بازی کردیم و اینا، خیلی هم خوش میگذشت و اینا، خیلی باحال. اتفاقا خیلی جالبه. من حالا حرفم یادم نره، سینما رو اونجا شروع کردم. چند وقت پیش یک پروژه‌ای داشتم که زنگ زدن گفتم بیا تو فلان سوله. من رسیدم اونجا گفتم بچه‌ها من 11 سالم بوده، اینجا من انتخاب کردم، بازی کردیم، دکور زده بودیم. الان اومدم اینجا دارم فیلم برداری میکنم با یه مشت هنرور و بازیگرایی که انتخاب شدن و اینا. خیلی برام عجیب بود. انگار تو برگشته بودی از نقطه‌ای که شروع کرده بودی ولی با یه پوزیشن دیگه. آره خیلی عجیبه. تو نمایشگاه بین‌المللی ببین اون موقع یادم دکور میزدن و اینا. من اون سن اونجا بودم. رفتیم دوباره مثلا فکر کنم بعد از 20 خورده سال بعد. و گفتم این همون زوله هست، یه همچنان دکور میزنن. خب من با یه علاقه بیشتری در مدرسه اون آیتمای تئاتری و حالا تئاتر هم نمیتونم بهش بگم چون خیلی بزرگه تئاتر، یه آیتمایی درست می‌کردیم نمایشی و اینا برای مراسم دیگه. آره یه کنکوری داشت، کنکور صدا سیما هنرستان. یعنی تو موقع کنکور هنرستان صدا سیما میدادی برای دوم دبیرستان میرفتی اونجا. من قبول شدم رفتم کارگردانی مثلا کنکور دادم. توی مصاحبهش رد شدم. اصلا یادم یه مصاحبه عجیب غریبی هم بود، انگاری مثلا یه پارتی بازی یا هر چیز شبیه این بود. دیگه فرصتی نبود من بخوام برم جای دیگه، امتحان شهریور بود. رفتم هنرستان داداشم اینا، رفتم مهندسی عمران، یعنی هنرستان رفتم عمران شروع کردم دیگه. از این محیط فاصله گرفتم، دانشگاه هم رفتم عمران خوندم و اینا. و اون وسطا دیدم که شروع هم کردم کار کردم. من دوره دانشگاه اینجوری بودم که دانشگاه اصلا شکل دانشگاه برام نبود که آموزش ببینم، این باید کار میکردم. از ترم یک شروع کردم سر کار رفتم سر ساختمون که آقا این چیزی که میخونی چی، اصلا به درد میخوره یا نه. و دیدم اصلا آدم این کاره نیستم و به عنوان دستیار در واقع یه پنجره دوباره وارد سینما شدم. و یادمه که اصلا دستیاری بودم که تو سینموبیل اصلا کار میکردم. فکر کن دانشگاه رو دیگه تموم کردی اومدی از کف سینموبیل شروع کردی. خیلی هم دوست دارم واقعا اون دوره رو. 2-3 سال فکر کنم دستیاری کردم. کار فیزیکی سنگین و اینا رو دوست داری؟ نه یعنی برام اینجوری بود که مسیری باید درستش کنین دیگه. خب از این برام خیلی مطالعه آزاد میکردم رو دوربین و اتفاقایی که داره میفته. رو بخش فنی خیلی مطالعه میکردم که خودم اون شکلی بکشم بالا. یه 2-3 سال کار کردم. همون موقع میادم که به عنوان دستیار سر صحنه عکاسی هم میکردم. یه نمایشگاه اون لابلا گذاشتم که دیده شد، یه 2 تا قطعه عکس داشتم دیده شد و اینا. و یه جایی بعد به خودم گفتم دیگه دستیاری بسه دیگه. حالا با خیلی آدمای بزرگی هم کار نکردم، یعنی بگم مثلا یک دوره‌ای با بسیار آدمای مثلا خفن سینما کار کردی و اینا. برام اینجوری شد که اگه میخوای پیشرفت بکنی و کار جالب تری بکنی باید خودت رئیس بشی تو اون بخش فیلم برداری.
و شروع کردم به عنوان فیلمبردار. خیلی فیلم مثلا فیلمبرداری می‌کردم، دستمزدم نمیگرفتم که خودمو نشون بدم در واقع. و اینجوری شد فهمیدم آقا من عاشق فیلمبرداری شدم در سینما. عاشق سینه چاک منظورم نیست، دیدم تنها چیزیه که خیلی بهم داره کیف میده و تمومی نداره بازیگوشیاش. چون که اساسا میگم رفتم کارگردانی بخونم و اینا، این لابلای 2-3 تا فیلمم ساختم. مثلا یه فیلم 100 ثانیه‌ای ساختم با آیپاد و اینا، خیلی برام باحال بود فیلمه. یهو دیدم 2-3 جشنواره‌ام فیلمو برداشتن اینا. مثلا تیزر تبلیغاتی هم ساختم. مال اون دوره‌ای که شهرداری جشنواره فیلم 100 ثانیه‌ای اوایل دهه 90. آفرین. یادمه. مثلا سر یه فیلمی دستیار بودم، اکیپ سوار ماشین میشدن، میرفتم فیلم برداری میکردم. خب من یه دستیار مثلا نور و اینا بودم، کاری نداشتیم، همه چی تو اونجا بود، ما زیر درختی وای میشیم، تو کیشم بودیم. من این بیکاری استفاده بکنم، با این آیپادم راه افتادم، از پام و اینا از آسمون اینا همینجوری فیلم میگرفتم و اینا. یه ذره هم انگاری ماجرای شخصیم بود، چون دیگه دوست داشتم تو اون فیلم باشم، خیلی تنس زیادی بود تو پروژه. من اومدم تهران که دوستام گفتم آقا یه کار باحالی کردم، اینو ببین. دید گفت چه فیلم 100 ثانیه‌ای باحالیه، بدیمش جشنواره فیلم 100. گفتم آخه اینو بر نمیدارم با این کوالیتی 640 در 480. گفت نه باحال خلاقانه است. آقا دادیم رفتم جشنواره خانه سینما بود چی بود رفت و اینا. فرهنگسر رسانه داشت برگزار آره می‌کرد. آفرین. اینو یادمه من. و چه کارهای عجیب غریبی خیلی کارهای اومد. بامزه و باحالی می اومد. میادم توی تصویر سالم بود. آره. اونجا هم خوب دیده شد کاره. و بچه‌ها اینطوری بودن که مثلا فیلم بساز. یه فیلمی هم ساختم که هیچ وقت تدوینش نکردم، چون خیلی دیگه همینجوری خودمو انداختم توش. ایدهشو خیلی دوست داشتم ولی فیلم هیچی نشد. یعنی در تدوین اصلا من فیلم رو دیگه عجیبت گذاشتم تو کمد، تمرکزم گذاشتم کلا رو فیلم برداری. ببین این وسطا مثلا موزیک ویدیو ساختم، مثلا فکر کنم 40-50 تا تیزرم ساختم که خروجیاش هم خوب بودا، ولی دیدم دوست ندارم کارگردانی. یعنی دوست دارم که اگه در سینما حتی میخوام تو فیلم برداری کاری بکنم، اون جمله‌ای که بهت گفتم که میگم فیلم رو این ساخته، اینجوری شدم که تو فیلم برداری اینقدر کمک بکنم به اون کارگردانه، اون بخش کارگردانیمو اونجوری بر خودم در واقع حلش بکنم یا به قول معروف ارضاش بکنم برای خودم. دیدم اونجوری برام جالب تره و کلا دیگه بیخیال شدم که اصلا بخوام برم سمت کارگردانی و اینا. خب یه سری از دوستام که میدونستن که مثلا چقدر علاقه دارم به بازیگری، تو فیلماشون اصرار کردن که من بازی کنم و اینا، حتی یه سکانس کوچیک. حالا مثلا به عنوان یادگاری بازی کردم، ولی اینجوری بودم که دیگه تموم شد، نمیخوام اونو، من همین جایی که هستم میخوام. من یه فضولی داشتم میکردم غیر مستقیم، تیرم به سنگ خورد، میخوام مستقیم بپرسم. اهل ورزش تیمی و گروهی چیزی بودی یا نه تو دوران مدرسه؟ قبلش آره من تیم فوتبال بودم خیلی جدی، از یه تایمی به بعد که شنا خیلی جدی شنا میکردم. حالا شنا خب بخش فرعی زیاد داره، ولی بخش تیمیش خیلی جالبه، بخش امدادی و ایناش که خیلی جالبه. یه دوره قبل از مثلا دوره که برای کنکور میخوندم خیلی جدی والیبال و اینا میرفتم، چون قدم خیلی کوتاه بود. یعنی تو قبل از دانشگاه قبلم خیلی کوچولو بودم. آره اون تایم خیلی والیبال بازی کردم و بعدش سفت شنا کردم. آخه من اینم برات تعریف کنم، اون تراپیه که داشتم تعریف میکردم حالا وسط این ورزشه شد. من تراپی دوره دانشگاهم، چون همه فکر میکنن تهران قبول میشم و تک رقمی میشم و اینا، مثلا شمال قبول شدم. تراپی دوره دانشگاهم ورزش جدی بود. یعنی اول رفتم یه رکورد 2 استقامت زدم تو دانشگاه که اصلا فکر نمی‌کردم، دونده نبودم، اصلا خیلی شانسی. اینقدر فشار روم بود توی اون 10 دور رو اینقدر تند من دویدم و دیدم رکورد دانشگاه رو زدیم. که گفتم بیا تیم دانشگاه 2، گفتم اصلا علاقه‌ای ندارم. شنا رفتیم، تو شنا مثلا اونجوری هم قوی نبودم. مربی من انتخاب کرد، رفتیم و اصلا مدال تیمی گرفتیم اونجا و خیلی برام جدی شد شنا. خیلی برام جدی شد و تراپی دوره دانشگاه اینکه تهران قبول نشدی، حالا اومدی شمال و از خونه دوری و اینا، شنا کردن زیاد بود که آره حالا رو فیزیک هم خیلی تاثیر گذاشت. ته دانشگاه اینجور بچه‌ها میگفتن چقدر داری رشد میکنی، چطوری قد میکشی هنوز. آره من فکر کنم همه مثلا توی بازه 1 سالگی تا 18 سالگی رشد کردن، من بازه 18 تا 22 با اون شنا تو دانشگاه رشد کردم.
میدونی چجوری این مسئله تو ذهنم شکل گرفت؟ تو مستقیم و غیر مستقیم هی روی تیم پلیر بودنت داشتی تاکید میکردی و من میدونم باید یک جایی تو گره خورده باشی با کار تیمی، تجربه تیمی، تا بتونی بفهمی اصلا تیمه یعنی چی و از کودکی نوجوانی همه اینا داره ریشه میگیره و برای من خیلی جالبه وقتی داری میگی که درست حس کرده. ببین خودم فکر میکنم که یعنی این الان داری اینا رو میگی خودم پیداش کردم چون ما 3 داداش بودیم. خب کوچیک‌تر بزرگتر؟ من بچه کوچیکم. آها. ما فوتبالی همیشه با هم یه تیم بودیم، تیمی همیشه هم دعوامون میشد. این 2 داداش بزرگام که همیشه دعواشون میشد با هم دیگه، یه جای بعد دیگه نمیخواستن تو تیم هم باشن، ولی خب تیم فوتبال داشتیم همیشه با هم. دعوا هم میرفتید بکنید؟ نه دعوایی نبودیم با خودمون 3 خیلی دعوا. نه اصلا 3 تیم بشید مثلا یکی اذیت کرده باشه. این نه متاسفانه هر کی داشت دعوا میکرد خودش باید گیلیمی خودش عذاب میکشید بیرون. ما تو خونه هم با هم فوتبال بازی میکردیم یا گیم بورد هم بازی میکردیم، دوباره با هم بازی میکردیم. جنگل و کوه و اینا میرفتیم دوباره با هم بودیم. الان که داریم میگی فکر میکنم از اینجا اومده، چون 3 داداش بودیم که دوره زیادی با هم دیگه بازی میکردیم. یادم یکی از بچهای اصطلاحی به ما 3 داده بود، میگفت آکادمی ملک. میگفت آره خیلی باحال بود. تا یه تایم زیادی همه جا با هم بودیم. خیلی جالبه. اینو گفتی و یادم افتاد از تیمی از کجا میاد، دیدم خب میاد تو خونه اومده دیگه. خیلی خوبه. آره. من خوشبختانه یا بدبختانه نمیدونم، من تجربهش نداشتم. یه چیزی هم هست این وسط که فکر کنم اونم هی به تو درس زندگی میده. من خیلی هم شده برای یک سری از آدما که با هم دیگه تیم بودیم خیلی مایه گذاشتم و یهو جدا شدیم از هم دیگه و یهو انگار یه ضربه روحی خوردم، انگار تو یکی از دست دادی. توقعشو نداشتی؟ اصلا فکر نمی‌کردم. اصلا اینجوری بودم چی که تو سرت میگذشته اون موقع که میگی فکرشو نمی‌کردم؟ اینجوری بودم که آقا ما دوستیم، خانواده‌ایم و اگه تو رشد کنی منم رشد میکنم به هر طریقی. حالا رشد کاری خیلی منظورم نیست، یعنی اینجوری بودیم که داریم از هم به هم دیگه داریم یاد میدیم، از هم دیگه یاد میگیریم، با هم داریم بزرگ میشیم دیگه، با هم دیگه هم داریم کیف میکنیم، با هم دیگه هم بزرگ میشیم. یهو میدیدم که آدم از یه جایی بعد دیگه من نمیخواد. ای با خودم کلنجار میرفتم من این همه کار کردم، این همه زحمت کشیدم تو این خونه، چرا من نمیخواد؟ و دیدم که این خودش درس زندگیه برای من که من اینو میتونم تو روابطم هم بیارم. اگه در یک رابطه‌ای با همه مزیتایی که دارم یه معایبی هم شاید باشه، اصلا نه شاید هیچ عیبی هم نداری، ولی اون آدمه دیگه در ادامه مسیر برای رشدش دیگه به تو احتیاجی نداره و بذار راحت باشه، بذار بره با آدمای دیگه تجربه کنه، یه چیزای دیگه از آدمای دیگه یاد بگیره. خب میگم برام یه تایم خیلی این سخت میشد. میدونم چی میگی. اصلا فکر نمی‌کردم تو چرا منو ترک کرد، چرا منو طلاق دادی. آره. جالبی ماجرا اینه که ما آدما علاوه روانشناختی هر 6 ماه یک بار داریم پوست اندازی میکنیم. کارهایی که دوست داریم، اهدافی که داریم، عادت‌هامون، دغدغه‌هامون، حتی اطرافیانمون، فعالیتایی که داریم انجام میدیم، هر 6 ماه داره عوض میشه. ما یه آدم جدیدیم. اینکه حالا 2 آدم، چند تا آدم، دوست، پارتنر، همسر، خانواده است، بتونن توی این پوست اندازی ها هم مسیر و هم پای هم بشن، خیلی چیز خاص و جالبیه. اصلا ببین خیلی چیز سختی هم هست که 2 طرف اینو متوجهش بشن که آقا ما با همدیگه یک مسیری رو داریم، همینجوری میکوبیم میسازیم میایم، جا نمونیم از همدیگه. چون تو جا بمونی یهو یک ضربه به نظرم میخوری. بیای تا یه جایی برسی و بگیم خب آقا ما تا اینجا با هم میتونستیم بیایم، از اینجا بعد من میرم اینوری تو هم میری اونوری، باز هم از هم دیگه جدا شدیم ولی دورادور بتونیم هم دیگه رو کمک بکنیم، هی با هم دیگه باز ایده بدیم، اگه تو یک مشکل داری من از این ور کمکت بکنم با اینکه با هم دیگه نیستیم دوباره. من برام سینما اینو بهم یاد داد واقعا که تو اگه بتونی. سینما اینو بهت یاد داد یا برعکس؟ نه چون دارن سینما یاد داد ببین اینو. چون صحبتات بذار اینطوری بگم،
یکی از بولد ترین چیزایی که توی فرآیند خلاقت داری در موردش حرف میزنی روابط انسانیه. خب و وقتی من دارم میام جلو باهات میبینم که الان اصلا ما کلن شیفت کردیم، داریم در مورد ارتباطات انسانی صحبت میکنیم و خود این مسئله برای داوود یه مسئله خیلی جدی و مهمه. خب دقیقاً. و تو الان داری میگی سینما اینو به من یاد داد، نه برعکس. ببین چون تایم زیادی از زندگیم تو سینما بودم و خیلی از آدم‌ها یاد گرفتم، شاید دارم اینو میگم، چون آدم‌های زیادی منو ترک کردن تو این پروسه‌ای که با هم اومدیم، تو همکاری‌ها و آره مثلا ما تیم شدیم، کار کردیم، یهو من دیدم اینا رفتن و من هنوز موندم، و یا من اصلا یهو جامپ کردم اومدم بالاتر، یا لول اپ کردم اومدم بالاتر و اونا موندن. و کم کم اینجوری شدم که خب تو از این اتفاقا میتونی یاد بگیری با یک آدم‌هایی نباشی ولی دورادور بتونی بهشون کمک بکنی. ما یک تایمایی به هم دیگه یک چیزایی داده بودیم به هم دیگه، الان دور شدیم، حالا واسه که اون مسیرش فرق کرده، ولی تو بتونی همچنان ساپورت کنی، کمک بکنی بدون هیچ در واقع قضاوتی، یا اینکه ذهنت به تو بگه که این که تو رو ول کرد، یا اونجا با هم دیگه مشکل داشتیم، پشت حرف زد، فلان کرد و اینا. ولی یادت باشه که آقا با هم رشد کردین، تو از اون آدم یک چیزهایی یاد گرفتی. من خیلی ببین در آدم‌هایی که در سینما کار میکنم سعی میکنم از روابط اجتماعی هم که با آدم‌های دیگه دارن یک چیزایی یاد بگیرم، فقط سینما نباشه. من یادم یک دستیاری آدمی بودم، هیچ وقت یادم نمیره، من خیلی به رابطه‌اش با خانومش دقت میکردم، مثلا مدل حرف زدن. با هم سر پروژه داشتن میومدن؟ نه، همکار بودم ولی هیچ وقت با هم سر کار نبودن. اصلا یادم یه موقعی این میرفت خونه، اون میرفت سر کار، میومد خونه، اون میرفت سر کار، ولی رابطه‌شون درخشان بود، هنوزم درخشانه. چی داشته برات که دقت میکردی؟ به نظرم ببین یه صبوری زیادی در هر دوشون بود. اونو کار ندارم، دنبال چی میگشتی که داشتی دنبال؟ نه من که اساسا دنبال این بودم که چیزی یاد بگیرم. خب همون، یعنی چه خلایی تو وجودت احساس میکردی؟ اینو باید برگردم پیدا کنم، بهش فکر نکردم. چون من جالبه کلا این چیزا رو میبینم که یک چیزی فراتر از کاری که داریم میکنیم، یعنی همش نشه کار، تو یک چیزهایی از آدمای دیگه یاد بگیری در زندگی، مدل زندگی کردن. اساسا سینما بازسازی واقعیت، بازسازی زندگیه. آیا فکر میکنی ممکنه به این چیزا دقت میکردی برای اینکه به عنوان یک قصه‌گوی بصری بتونی واقعی تر کنی اتفاقی که داره جلوی دوربینت میفته؟ یه بخشیش ببین میتونه این باشه، چون اساسا قرار نیست که هر چیزی که واقعیت بوده رو ما تصویر بکنیم، چون ما با همه رازهای دنیا که آشنا نیستیم. بله. یعنی یه موقع است تو داری یک چیزی رو تعریف میکنی، برای یک سری از آدما خیلی ملموس نیست، مثلا میگم آقا امکان ندارم چیزی واقعیت باشه، ولی ما همه چیزو که ندیدیم، همه چیزی که تجربه نکردیم، از زندگی‌های مختلف سر در نمیاریم در واقع. یه بخشش وقتی ملموس میشه، آره خب خیلی بهم حال میده که تجربه هایی در زندگی رو میای میکنیش، قصه میگی باهاش، خب باحال‌تره، یه ذره باهاش بیشتر حال میکنه. کلن آدمی هستی که تجربه گراه، حالا چه تجربیاتی باشه که شخصی و فردی باشه از جنس کاری، چه با نظاره کردن روابط بین آدم ها تا تجربه کردن فضای کاری با تیم جوون، با هنرجوهای 15-16 ساله، تا مواجهه با دختر 7-8 ساله، 3 ساله، 4 ساله. آره خیلی برام جالبه. فکر میکنم همه اینا داره به تو یه چیزی میده. چه چیزی میده؟ ببین هی دنیای جدید بهت میده دیگه، این مواجهه با دنیای جدیدی که تجربه نکردی، یا زندگی که زندگی نکردی، ایناش برام خیلی جالبه. اتفاقا چند وقت پیش حسین داشتم میگفتم که چرا یه آدم با تجربه خاک خورده‌ای نمیاد من انتخاب کنه، من برم ازش چیزی یاد بگیرم سر کار، اون هی بگه من هی اشتباه کنم، اون هی منو روتوش کنه، بگه اونجوری کن، خب نه اون غلطه. ببین این کارگردان اینا منظورته دیگه. آره ببین خیلی دوست دارم. خب چرا نمیاد؟ یه خودت نمیدونم، نه من خودم این اتفاق بیفته مثلا با آدمای خیلی با تجربه و اینا کار کنم. خب من میدونم نتورک انسانی خوبی هم دور و برته. آره ولی نشده.
چند وقت بشه شاید چون تو آدمی هستی که پروژه های سخت و قبول میکنی این تو ذهنش شکل گرفته که اگه ما بهش بگیم بیاد نمیاد، براش چالشی نداره. آره اینم یه ذره جا افتاده که همه فکر میکنم من فقط پروژه های سخت میرم، آپارتمانی که بشینی انتخاب نمیکنی. شایدم. بریم جمع‌بندی؟ بریم. خب داوود ملک حسینی توی فرآیند خلاقه‌ای که داره، اولین چیز و مهمترین چیزی که براش وجود داره ساختن یک ارتباط با کارگردان، عوامل، تیم خودش، مدیر تولید و حتی بازیگراست. توی گام بعدی میاد خودش رو رها میکنه. چه زمانی؟ وقتی که داره میره بازدید لوکیشن انجام میده، وقتی که داره میره سر صحنه فیلمبرداری برای بار اول، استارت میخوره، اکشن گفته میشه، یهویی از دنیای بیرون قطع میشه، میفته تو دل ماجرا. با توجه به این که حالا فیلمنامه رو خونده، باهاش زندگی کرده، یه سری دیالوگ داشته با کارگردان و باقی عوامل، شروع میکنه یک سری پیشنهادهایی رو دادن. از چه جنسی؟ از این جنسی که من مدیر تصویربرداری و تیمم باید کمتر دیده بشیم، دور بشیم از فضا، کاری کنیم کارمون بولد نشه. چرا؟ چون داوود ملک حسینی کار تیمی براش اهمیت داره. این اهمیت کار تیمی شاید به واسطه این که توی یه خانواده‌ای بزرگ شده با 3 برادر که از بچگی با هم داشتن بازی می‌کردن باشه. شاید به واسطه تجربیاتی که توی نوجوانی و بزرگسالی داشته، توی تیمای ورزشی که بوده درش شکل گرفته. توی تیمی که حالا داره میسازه، اولویت رو میذاره دیده شدن کل تیم. از طرف دیگه این تیمه براش فرقی نداره که یه تیم حرفه‌ای و کارکشته باشن یا یه تیم جوونی که برای بار اول میخوان بیان کار کنن. یک مسئله خیلی براش مهمه که توی این کار تیمی آدم‌ها موقعیت خودشون رو، وظایف خودشون رو، خود کاره رو بهش آگاه باشن. برای همین میگه کار تبلیغات رو مخشه. چرا؟ چون همه تیم دارن میرن در خدمت اون سازمان، اون برند، اون محصول و هر کسی نمیاد جای درست خودش وایسه. برای همین اگر با اون تیم جوون کار اولی هم مواجه میشه، جدا از این که همراهیشون میکنه، کمکشون میکنه که خروجی تیمیشون بهترین حالت ممکن بشه، دستشون رو میگیره، کمکشون میکنه، بهشون یاد بده فرایندا چیه، هر کسی مسئولیتش چیه. از طرف دیگه تعریف کردی که توی 3-4 سالگی دخترت متوجه شدی نگاه خلاقی که اصلا اون داره به کل ماجرا یک چیز دیگه ایه. برای همین توی موقعیت‌های این چینی که قرار میگیری که میخوای آموزش بگیری، میخوای بیای کنار یک آدم دیگه وایسی توی اون کار تیمی، میای باز دوباره مثل جنس کارت که میخوای حذف کنی خودت رو، کارت رو میبری سمت این که نگاهت رو هم حذف شده یک جوری پیشنهاد بدی، ببری جلو. برای همین نمیای خیلی مستقیم بری سمت این که به کارگردان بگی به نظرم باید اینطوری باشه، به بازیگر بگی باید این کارو بکنی، اصلا بگی غلطه یه چیزی، اصلا غلط و درست رو بخوای دیکته کنی. برای همین میری سمت پیشنهاد دادن، چون وظیفه خودت میدونی که آدم‌ها اگر پیشنهاداتت رو عملی کنن، برن سمت تجربه کردنش، خروجی بهتری میتونه داشته باشه. ولی انتخابو میسپری به اونا. از اون جنس نیستی که قهر کنی، فضا رو رها کنی، بجنگی به خاطر اینکه میکردم یه دوره این کارا رو میکردم، ولی کم کم هم اینا رو حذف کردم. خب پس باز داری میگی که اون نگاه که انسانیه توی حذف کردن اینا هم وقتی بله. مواجه شدی تأثیر گذاشته، چون فهمیدی
ارتباط ساختنه خودش داره کمک میکنه برای اینکه خروجیه بهتر باشه، امر خلاقه جالبتر باشه. ببین دقیقاً من اون موقع این کارو میکردم، یعنی مطمئن بودم چیزی که من دارم میگم درسته، خب، و تبدیل به یه خشمی میشد که سرش میجنگیدم. یه جایی به بعد اینجوری بودم که آقا تو اگه با یک چیزی هم مخالفی و دارید یک حقیقتی رو میگی، این حقیقت رو بکن توی روکش شکلاتی بده آدم ها. چرا خودتو انقدر دعوا میکنی، میشی آدم بده، خودتو میریزی به هم و قطعاً هم پیشنهادت رد خواهد شد چون داری اونطوری میگیش. چون توی ارتباط و کامیکیشن مشکل داری. دقیقاً. این از یه جایی بعد دیدم که یک جای کار میلنگه، تو نباید این مدلی بری، چون ببین در هر صورت اون کارگردان باید اشتباه بکند تا یاد بگیره. خب منم که آگاه به همه چی نیستم، من که نمیگم استاد اونم، یعنی یه چیزایی که مطمئن بودم درست است و دارم پیشنهاد میدم همه رو گذاشتم کنار، هم مدل گفتنشو گذاشتم کنار، همین که به این نتیجه رسیدم که اگه یک فیلمی قراره خراب بشه من خرابش نکنم، بذار خودش فیلمشو خراب کنه. یعنی اصلا جمله می بود حالا این خراب کردن به منظور نیست فیلم خراب شه، بذار اون چیزی که در واقع تصویر سازی کرده رو بذار بیاره بگتش. آقا تو برگشتی گفتی من نگاه میکنم بقیه رو، میرم تجربه میکنم، تجربه زیسته بهم اضافه بشه، یاد بگیرم، وارد کارم کنم. الان این حرفی که داری میزنی میگه که من حتی فضارم باز میذارم برای کارگردان، برای باقی عوامل که اون مدلی که مطمئنم جواب نمیده رو بره تجربه کنه. بله اصلا همینه دیگه، همه چی همینجوریه. حالا ما بحث خلاقیت تیمیه رو که ازش رد بشیم برسیم به خلاقیت فردی و شخصیت، چند تا پارامتر جالب وجود داره. ادامه جنبندیمو دارم میگم. داوود ملک حسینی چیزی که تشنه‌ترش میکنه، خلاقترش میکنه، اینه که خارج از منطقه امنش بره. توی مرحله دوم چیزی که به چالش بکشش، بهش برگردن بگن داوود این که نمیشه. خیلی اومدم یه واژه بدی بگم. نه آتیشی میکنه اینو بگی. آتیشیت میکنه که بری انجامش بدی، فقط نشون بدی که میشه. و 3 ایجاد کردن محدودیت ها برای خودت. گفتی کلن اینو دوست داری. این محدودیت ها گاهی اوقات باعث میشه فشار روحی روانی بهت بیاد که برای اینکه سلامت رد بشی از این مسیر و از این اتفاقات، میگی در حین پروژه برای خودم راههایی برای تراپی پیدا میکنم. حالا مثالی که زدی آشپزی رو گفتی، جمع کردن زباله تو کویر رو گفتی، رفتن و شنا کردن و باقی داستانا رو برام شرح دادی. فکر میکنی چیزی رو من از قلم انداختم بخوای اضافه کنی؟ به حالا هم این فرایند خلاق تیمی و همین فردیه. ببین نه فکر کنم راجع به همه چی صحبت کردیم و برای این ماجرا خلاقیته، حالا نمیدونم اصلا اسمشو بذارم خلاقیت همیشه یا نه، برای خودم اینطوریه که شیرجه بزنم تو ترسام، چون اون یهو باعث میشه مغزم کار بکنه در لحظه. این بیفتم تو ترسم، ذهنم کار بکنه، یهو در لحظه چیزی رو بسازم یا مثلا اون چیزی که میخوام یا انجام بدم. شاید اون باعث میشه که تعریفش بشه خلاقیت. یعنی ناامن‌ترین نقطه ممکن رو پیدا میکنی، میری توش قرار میگیری، خروجیات خلاقانه ترین حالت ممکنش میشه. خیلی باحال شد. سوال آخر، دوست داری این گفتگو رو به کسی تقدیم کنی؟ سوال سختی، شو اصلا بهش فکر نکردم و باید حتما جواب بدم. نمیتونی به کسی هم تقدیم نکنی، هر جور راحتی. آره چون اصلا ایده براش ندارم. بسیار داوود دمت گرم، چاکریم، مرسی که به کوزی کورنر اومدی، دعوت منو پذیرفتی، خیلی به من مزه داد. مخلصیم، به منم خیلی خوش گذشت. دستت درد نکنه. قربونت بشم. دمت گرم که تا اینجای برنامه همراهمون بودی. همونطور که میبینی این یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. ازت میخوام همه پلتفرمایی که ما توش حضور داریم رو
بری ببینی، سابسکرایب کنی، دنبال کنی. چرا که هر چقدر ما خانواده و کامیونیتی که داریم بزرگتر بشه، میتونیم از مهمونهایی که سخت‌تر ممکنه بیان دعوت کنیم و اونها بپذیرن و بیان. خیلی مراقب خودت باش، به زودی میبینمت.